شرن به شدت با یک مهاجم درگیر شده. مرد مهاجم تلاش داره شرن رو خفه کنه، اما شرن قرار نیست به این راحتی یا اجازه بده که زندگیش تموم شه و داره شدیداً مبارزه میکنه. مرد دستشو میندازه دور گردن شرن تا خفش کنه، اما شرن یه گاز خیلی محکم از دست مرد میگیره و ول نمیکنه. متاسفانه زور مرد مهاجم بیشتر از شرنه و محکم سر شرن رو میکوبه به آسفالت زمین. پرونده امروز ما از درگیری یک زن با یک قاتل سریالی شروع میشه. درود، وقتتون بخیر. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو براتون تعریف میکنم. ما هر قسمت میریم سراغ یک پرونده واقعی جنایی و به تمام جزئیات و ابعادش با هم دیگه میپردازیم. توی اینترو راجع به یک خانومی به نام شرن صحبت کردیم و بریم تا بیشتر راجع به این داستان بدونیم. شرن وود توی سال 69 توی یک بعد از ظهر بسیار دلچسب کارش رو تموم میکنه، محل کارش رو ترک میکنه و میره که سوار ماشینش توی پارکینگ تا بره سمت قراری که داشت. با همسر سابقش قرار داشت، در واقع سابق که زندگیشون رو از هم جدا کرده بودن، اما هنوز رسمی جدا نشده بودن، طلاق نگرفته بودن. اتفاقا در رابطه با همین موضوع طلاق هم میخواستن با هم صحبت کنن. کار شرن به عنوان منشی توی یک شرکت بود و وقتی که میره سوار ماشین بشه، تو مسیر رفتن که بود احساس میکنه یک سایه، یک مردی چند دقیقه‌ای هست داره دنبالش میکنه. شرن الان نزدیک ماشینش شده، اما از اونجایی که هر قدمی که برمیداره احساس میکنه این آقا، این غریبه بیشتر داره بهش نزدیک میشه، تصمیم میگیره به جای اینکه بره سمت ماشینش، بره به سمت جمعیت، بره به جای شلوغ، یک منطقه‌ای که آدم‌های دیگه هم حضور داشته باشن و صداش رو بتونن بشنون. اما خب متاسفانه دیر شده بود، چون این مرد بهش خیلی نزدیک شده بود. میزنه بهشونش. وقتی شرن برمیگرده، یک اسلحه‌ای که توی دستش داشت و بهش نشون میده و میگه حرف نزن، میگه صدات در نیاد، جیغ نزن. و خب این اتفاق یهویی خیلی شرن رو ترسونده بود و نروس هم شده بود. اما یهو در عرض 1-2 ثانیه مکس تصمیم میگیره که مبارزه کنه، بجنگه. نمیخواست به راحتی تسلیم شه. شروع میکنه فریاد زدن و میاد که فرار کنه، اما این مرد دست شرن رو میگیره، بازوهاش رو هم میندازه دور گردن شرن. قد این مهاجم خیلی بلندتر از شرن بود و تقریبا میشه گفت وزنش هم حدود 100 پوند بود. خب جثه شرن کوچیک‌تر بود، قدش کوتاه‌تر بود و این به این معناست که شانس کمتری داره در برابر این مقاومت و مبارزه با مهاجم. اما خب شرن یه چیزو هم خوب میدونست که اگر مبارزه نکنه، اگر الان برای جون و زندگیش نجنگه، همین لحظه تو همون ثانیه ها جونش رو از دست میده. یه حسی بهش میگفت این مرد فقط هدفش دزدی نیست و انگار میخواد شرن رو به قتل برسونه. کفش هایی که پای شرن بود پاشنه بلند بود و شرن با پاشنه های بلند کفشش محکم به بیضه های این مرد لگد میزنه. این مرد جیغ میکشه. گفتیم یه اسلحه هم دستش بود و از یه طرف نمیتونست اسلحه‌اش رو کنترل کنه، از یه طرف دیگه هم خب دستشو گرفته بود جلوی خودش و خیلی درد داشت، واقعا داشت از درد به خودش میپیچید. حالا تمام اینایی که دارم براتون تعریف میکنم واقعا در عرض چند ثانیه، چند دقیقه اتفاق افتاده. شرن یه مقدار سرفه میکنه، نفسش میاد بالا، میاد فرار کنه که دوباره اون مرد به شرن حمله میکنه و با دستش جلوی دهن شرن رو میگیره، چون شرن داشت فریاد میزد و درخواست کمک میکرد. همون لحظه که دستش روی دهن شرن بود، شرن محکم دست این غریبه رو گاز میگیره و ول نمیکنه. همینجوری دندوناشو قفل کرده بود تو دست این مهاجم. انقدری فشار میده که همینطوری از دست این مرد خون میچکید و دهن خود شرن هم پر از خون شده بود. دندوناش کاملا فرو رفته بود تو دست این مرد، اما نمیخواست رها کنه دستشو.
خب این شخص مهاجم یه دستش که بین دندونهای شرن گیر کرده بود، با اون یکی دستش که آزاد بود و اسلحه دستش بود، اسلحه رو ول میکنه میندازه زمین، چنگ میزنه به موهای شرن و تلاش میکرد که اونو به سمت زمین ببره، سرشو بکوبونه به زمین. ولی شرن واقعا تمام زور و انرژی و نیروشو گذاشته بود و مقاومت میکرد. حالتی بود که انگار قرار نبود به این راحتی یا اجازه بده که این مرد جونش رو بگیره. با این حال این شخص مهاجم موفق میشه که در نهایت سر شرن رو بکوبونه روی آسفالت و یک بیهوشی موقتی به شرن دست میده. اما فکش هم شل میشه و مرد میتونه دستش رو از بین دندونهای شرن در بیاره. همون لحظه یک ماشینی نزدیکشون میشه و مهاجم به محض اینکه صدای ماشین رو میشنوه اسلحه‌ش رو بر میداره و پا میذاره به فرار. راننده به سرعت میاد سمت شرن، میبینه که حالش خیلی بده. خب دهنش خونی، البته این خون متعلق به شخص مهاجم بود اما صورتش کبود بود، ضربه خورده بود. سوار ماشینش میکنه میبرتش به ایستگاه پلیس تا گزارش این حمله رو شرن ثبت کنه. مشخصاتی که در رابطه با این شخص مهاجم به پلیس میده میگه که چشماش آبی بود و صورتش پر از کک و مک بود. پلیس بهش میگه که اگر دوباره این شخص رو ببینی میشناسی؟ شرن میگه آره قطعاً میشناسمش. با 2 افسر پلیس دوباره برمیگردن به همون منطقه، اما هر چی میگردن شخص مهاجم رو توی اون منطقه پیدا نمیکنن. خب عاقلانه هم هست دیگه، معمولاً توی چنین شرایطی شخص مهاجم دوباره بر نمیگرده به همون محل. این گزارش حمله ثبت میشه اما شرن و پلیس خبر نداشتن که این مرد کی بود و اصلا چرا به شرن حمله کرده بود. چرا تلاش داشتش که به شرن آسیب برسونه؟ آیا میخواست فقط یک دزدی از شرن بکنه؟ میخواست مثلا کیفش رو بدزده؟ میخواست سویچ ماشینش رو بدزده، ماشینش رو برداره ببره؟ آیا میخواست به شرن تجاوز کنه یا دنبال هدفهای تاریکتر بود، مثلا به قتل رسوندن شرن؟ هیچ کس از هدف این مهاجم خبر نداشت، اما چیزی که پیداست اینه که شخص مهاجم بعد از این تلاش ناامید کننده و ناموفق برای ربودن آدمهای دیگه یک تغییری توی رفتارش، یک الگوی جدیدی به وجود میاره. برای نزدیک شدن به زنا سعی میکنه بیشتر مراقب باشه، الگوهای پرخطر رو بذاره کنار و با تغییر این الگوها دیگه هیچ قربانی نتونه از دستش زنده فرار کنه. شرن زنده موند، اما قرار نیست همه شخصیت‌های پرونده امروز مثل شرن شانس زندگی داشته باشن. بعد از ظهر روز بعد یک دختر 15 ساله گزارش عجیبی به پلیس میده. میگه من داشتم توی خیابون راه میرفتم و یک آقایی، یک مردی یه ماشین اسپورتی داشت و دنبال من راه افتاده بود. اولش من فکر کردم که فقط میخواد آمار بازی کنه و خب بهش محل نمیدادم، اما مزاحمتاش بیشتر و بیشتر شد. حالتی شد که جلو پای من وایساد، اومد سمتم، بازوی من رو گرفت و میخواست به زور من رو بکشونه سوار ماشینش کنه. من دیگه انقدر جیغ و فریاد زدم که این مرد از ترس اینکه نکنه توی این منطقه کسی باشه سریع سوار ماشینش شد و فرار کرد. نتونسته بود شماره پلاک این ماشین رو برداره. این دختر خیلی ترسیده بود و همینطوری هم که گفتم فقط 15 سالش بود، اما مشخصات ظاهری که به پلیس میده مثل مشخصاتی بود که شرن به پلیس داده بود. میگه این مرد قدش بلند بود، هیکلش تقریبا درشت بود و صورتش پر از کک و مک بود. این 2 گزارش با فاصله کمتر از 24 ساعت خیلی شبیه هم بودن، ثبت شده بودن و داشت به نیروهای پلیس این رو میگفت که حوادث خیلی به هم مرتبط هستن. اما خب واقعیت اینه که نیروی پلیس هیچ سرنخ دیگه ای نداشت. وقتی میرن اون منطقه رو هم بررسی میکنن و چندین ساعت نیروی گشت میذارن، مجدد یک مردی رو با اون مشخصات و داخل ماشین اسپورت نمیبینن. هیچ ردی وجود نداشت، هیچ آثار خونی وجود نداشت و پلیس ها هیچ آیدیایی نداشتن، روحشون هم خبر نداشت که دارن راجع به یک قاتل زنجیره‌ای تحقیق میکنن و نه صرفاً یک مهاجم یا آدم ربا. این رو هم در نظر بگیرید، اون سالها توی آمریکا دوران خیلی سختی رو همه داشتن پشت سر میذاشتن و واقعا کشور خیلی وضعیت ناآرومی داشت. از یه طرف همون سالها قتل کاندیدای ریاست جمهوری وقت اتفاق افتاده بود، از طرف دیگه خشونت توی محوطه دانشگاه‌ها به وجود اومده بود. به خاطر موضوع جنگ ویتنام دانشجوها تظاهرات کرده بودن، خیلی با هم درگیر شده بودن و تنها چیزی که یعنی میشه گفت آخرین
چیزی که مردم و نیروی پلیس میخواستن بهش توجه کنن پیدا شدن یک قاتل زنجیره‌ای بود. این حوادث رو موقت بذاریم کنار و بریم تا با خانومی آشناشیم به نام لیندا اسلاسن. لیندا از یک خانواده شلوغ بود که اتفاقاً ارتباط خیلی صمیمی هم با تمام اعضای خانواده و فامیلش داشت. دختر سخت کوشی بود و در حال تحصیل توی دانشگاه. با مادر و خواهر برادراش زندگی می‌کرد و توی یک شرکتی کار می‌کرد که این شرکت مربوط به فروش کتاب بود. وظیفه لیندا این بود که خونه به خونه بره، با خانواده‌های مختلف، با خونه‌های مختلف صحبت کنه، به امید اینکه شاید بتونن مثلا حالا یه دونه دوتا از این کتاب‌ها رو بخرن و خب یک پورسانتی گیر لیندا بیاد. اون روز آخرین بار لیندا با همکارهاش و صاحب خونش صحبت کرده بود. یعنی آخرین کسایی که لیندا رو اون روز میبینن برخی از همکارهاش بودن قبل از اینکه لیندا از شرکت بزنه بیرون برای معرفی و فروش کتاب. و همینطور صاحب خونش باش تماس گرفته بود، ازش پرسیده بود که اجاره رو کی پرداخت میکنی. یک نفر دیگه هم میگه که من هم با لیندا صحبت کردم، یکی از کارمندهای دانشگاهش که اون هم اتفاقا در رابطه با پرداختی پول شهریه دانشگاه با لیندا حرف زده بود که کی شهریه دانشگاه رو پرداخت میکنی. لیندا فقط 19 سالش بود و خیلی در تلاش بود که بتونه یک زندگی عادی و نرمال رو برای خودش درست کنه در کنار تمام مشکلات مالی که داشت. گفتیم از شرکت میزنه بیرون تا کتاب‌ها رو بتونه به اهالی یک منطقه معرفی کنه و بعد از اون هیچ کس دیگه لیندا رو ندید یا هیچ خبری ازش نشنید. خب طبیعتاً خانواده‌اش خیلی نگران لیندا میشن. به سرعت با شرکتی که لیندا توش کار میکرد تماس میگیرن. اون شرکت میگه که ما نمیدونیم لیندا کجا رفته، چون معمولاً مناطقی که میخواستن برن و خیلی حالا توی یک دفتری یا جایی ثبت نمیکردن. ما هیچ ایده‌ای نداریم واقعاً لیندا تو کدوم منطقه رفته برای فروش کتاب‌ها. برای همین دیوانه‌وار، به معنای واقعی دیوانه‌وار، خانواده لیندا هجوم میارن به سمت پلیس و پاشونو میکنن توی کفش که یک اتفاق خیلی بدی برای لیندا افتاده. اون از سر کار برنگشته، هیچ کدوم از همکاراش به جز اون روز صبح ندیدنش و ما هم ازش خبر نداریم. درسته که لیندا یک زن بالغ 19 سالشه، اما هرگز عادت نداشت بی خبر جایی بره. ما مطمئنیم یک اتفاق بدی برای بچه‌مون افتاده. بعد از چند روز پلیس ماشین لیندا رو که توی یک خیابونی رها شده بود پیدا میکنه، اما داخل ماشین هیچ سرنخی از این که چه اتفاقی برای لیندا افتاده وجود نداشت. هیچ نشونی از مبارزه نبود، ظاهرا هیچ چیزی از داخل ماشینش کم نشده بود. وقتی خانواده‌اش میان و داخل ماشین لیندا رو نگاه میکنن میگن که نه، همه چیش سر جاشه و خب الان پرونده مفقودی همچنان بازه برای لیندا. اما هر روزی که پروندهش سردتر و سردتر میشه و متاسفانه اهمیت این پرونده برای افسرهای پلیس کمتر و کمتر میشه. حالتی که انگار سر خودشون رو با حوادث دیگه گرم میکردن و دیگه کسی به پرونده لیندا اونقدر اهمیت نمیداد. ته باورشون این بود که لیندا یک زن بالغ 19 ساله است و شاید همه چیز رو رها کرده تا بره یه جا و یک زندگی جدیدی رو برای خودش آغاز کنه. اما خانواده‌اش نمیتونستن این موضوع رو باور کنن. همونطوری که براتون تعریف کردم، اینکه لیندا همه چیز رو ول کنه، دانشگاهش رو، شغلش رو، ماشینش رو و از همه مهمتر خانواده‌ای که واقعا عاشقشون بود رو ول کنه و بره یه جا واسه خودش زندگی جدید درست کنه، این اصلا منطقی نبود از نظر خانواده لیندا. فقط و فقط 2 تا احتمال میدادن: یا اینکه دخترشون ربوده شده، الان یه جا گیره شخص آدمربایی افتاده و داره روزهای خیلی سختی رو سپری میکنه، و یا اینکه یه جا به قتل رسیده. و این 2 تا فکر برای ما که فقط شنونده ایم میتونه در حد چند تا خط و جمله باشه و بیانشه بره. برای شخصی که عزیزش رو گم کرده میتونه دیوونه کننده باشه. و واقعا خانواده لیندا اینطوری بودن که اصلا زندگیشون مختل شده بود و خواب و خوراکشون رو از دست داده بودن. به هر حال پروندهش سرد میمونه تا سال بعد که یک زن دیگه ناپدید میشه و باز دوباره یه ذره شاخک‌های پلیس تکون میخوره که چقدر این پرونده ها شبیه همه. بریم تا با یک خانم دیگه ای آشناشیم، جن ویتنی.
جن 23 سالش بود. در بعضی از منابع اسم کاملش رو جن ویدنی نوشتن، در بعضی از منابع جنت. و خب من این رو بهتون بگم بعضی وقتا اشخاصی که اسمشون جنت هست رو هم با اسم کوچیک مخفف جن صدا میکنن. من نمیدونم کدومش درسته، به هر حال ما تا انتهای کیس همون جن صداش میکنیم. جن برای تعطیلات شکرگزاری از محل کارش داشت میرفت خونه. خیلی ذوق و شوق داشت که تعطیلات رو با خانواده‌اش بگذرونه، اما متاسفانه هرگز به خونه نمیرسه. خانواده‌اش گزارش مفقودی جن رو میدن که قرار بوده بعد از سر کار بیاد خونه اما نیومده و خیلی طولی نمیکشه که یک شخص هوملسی ماشین جن رو کنار یک خیابون پیدا میکنه و نیروهای پلیس رو خبر میکنه. ماشین جن قفل بود اما اثری از خود جن داخل ماشینش نبود. پلیس ها بعد از اینکه ماشین جن رو بررسی میکنن این احتمال رو میدن که یک نقص مکانیکی انگار ما داریم توی ماشین جن میبینیم و خب داستان میتونه اینطوری باشه که جن متوجه این نقص مکانیکی شده، یه گوشه زده کنار به امید این که بتونه فیکس کنه این مشکل رو و یا از کسی کمک بگیره و بعد از اون یکی دزدیدتش، یک بلایی سرش اومده. متاسفانه اون روزها دزدیده شدن زنان و دختران در امتداد جاده ها و خیابون های خلوت و حتی هیچ هایکرها خیلی چیز عادی بود. متاسفانه عادی بود به خاطر اینکه خب خیلی زیاد اتفاق می افتاد. یعنی در این حد که پلیس یک عالمه کیس مفقودی داشت از زنان و دخترانی که مثلا داشتن توی آخرین بار توی خیابونی راه رفته بودن یا یه جا میخواستن هیچ هایک کنن و دیگه بعد از اون دیده نشده بودن. به هر حال هیچ سرنخی وجود نداشت توی ماشین جن. پلیس هیچ چیزی دستش نیومد و جن هم مثل لیندا یهو ناپدید شد و هیچ آثاری ازش پیدا نکردن. 4 ماه بیایم جلوتر برسیم به 27 مارچ و با یک خانومی آشناشیم به نام کرن اسپرینگر. کرن 19 سالش بود. کرن هم یهو ناپدید میشه. کرن داشت از دانشگاهش میرفت به سمت خونه و اتفاقاً با مادرش هم قرار داشت برای تایم نهار توی یک رستورانی در مرکز شهر با هم قرار ملاقات گذاشته بودن. کرن خیلی ذوق و شوق داشت برای این قرار، چون چند روز بود که مادرش رو ندیده بود، خیلی دلتنگ بود. مادرش هم همینطور. ارتباط کرن با مادرش خیلی صمیمی بود. مادرش توی اون رستوران نشسته بود، 1 ساعت صبر میکنه اما بعد از 1 ساعت میبینه هیچ خبری از دخترش کرن نیست و خب کم کم شروع میکنه به نگران شدن. مادرش میدونست که کرن امکان نداره این قرار رو از دست بده. مادرش میره به یک افسری که نزدیکی همون خیابون بود این موضوع رو گزارش میده، میگه من باید چیکار کنم، من با دخترم قرار داشتم و اون افسر شروع میکنه به گشتن اون مناطق. اتفاقا ماشین کرن رو نزدیک یک پارکینگ یک فروشگاهی که دقیقاً چسبیده بود به همون رستوران پیدا میکنن. یعنی یه حالتی بود که کرن تا اونجا ماشینش رو پارک کرده، تا اونجا رسیده ماشین رو پارک کرده اما بعد از اون دیگه مشخص نیست کجاه. مسیری که شاید 5 دقیقه 10 دقیقه فاصله داشت تا رستوران و الان 1 ساعت بود که کرن سر قرارش نرسیده بود. ماشین کرن هم مثل هر 2 تا زن قبلی که ازشون صحبت کردیم هیچ سرنخ خاصی به پلیس نمیداد. پلیس با یه سری از فروشنده ها و افرادی که توی اون منطقه در حال راه رفتن یا تایم پس بودن یا میگم فروشنده بودن صحبت میکنه به امید اینکه شاید چیزی دیده باشن، شاهد چیزی بوده باشن. یه سری از فروشنده ها میگن که ما دیدیم یه خانومی که خیلی قدش بلنده و غریبه هم بود داشت مثلا از فلان خیابون راه میرفت رد میشد. غریبه از این نظر که فروشنده ها اونجا یه جورایی همو میشناختن یا مشتریای ثابتشون رو میشناختن و خب تا به حال کرن رو ندیده بودن. یکی دیگه از شاهدین حرف عجیبی به پلیس میزنه، میگه که همون مشخصات کرن رو میده. کرن هم خیلی زن قد بلندی بود. مشخصات ظاهری کرن رو میده، میگه من دیدم که داشت راه میرفت و یک آقایی که نسبتاً قد بلند و هیکلی بود داشت دنبالش میرفت و کرن قدمای تند برمیداشت. قشنگ از دور مشخص بود که کرن یه مقدار ترسیده و خب فقط در همین حد دیگه دور شدن، من ندیدمشون. و خب این خیلی عجیبه. شما اگر دیدین یه استاکری داره یه نفر رو فالو میکنه و امکان داره که جون اون زن به خطر بیفته، چطوری این موضوع رو به پلیس گزارش ندادین؟
به هر حال کرن هم مفقود شده، هیچ خبری ازش نیست و ما باید کرن رو هم بذاریم فعلا کنار. بیایم 4 هفته جلوتر و در رابطه با یک زن دیگه به نام لیندا سلی صحبت کنیم. این دومین لینداییه که ما توی این پرونده داریم. اولین شخص مفقودی هم که ازش صحبت کردیم اسمش لیندا بود. این دوتا رو با هم قاطی نکنید. لیندا 22 سالشه. آخرین بار توی یک مرکز خرید دیده شده بود. رفته بودش که برای دوست پسرش کادو بخره، چون که شبش با هم قرار ملاقات داشتن، اما خب هرگز سر قرار ملاقات با دوست پسرش نرفت. فرداش سر کار حاضر نشده بود و خب این عجیب بود دیگه. من خیلی دیدم میپرسید زیر پرونده ها که چرا یه وقتا مثلا میگی سر کار حاضر نشده طرف، عجیبه. چیش عجیبه؟ خب طرف ممکنه سر کار نره. ببینید توی خیلی از کشورها، مخصوصا آمریکا، کانادا و حالا خیلی از کشورهای اروپایی، شما باید اگر که نمیخوای بری سر کار اطلاع بدی. سر کار نرفتنت رو خیلی جدی میگیرن. اونطوری نیستش که یه روز نری سر کار و حالا فرداش مثلا به مافوقت گزارش بدی، خبر بدی. باید اطلاع بدی. یعنی خیلی قانونمندن توی این موضوع. برای همین اگر یه کسی سر کار بیخبر حاضر نمیشه، نمیادش بدون اینکه اطلاعی بده به هیچ کس، خب خیلی براشون عجیبه و نشونه بدیه. به هر حال دوست پسرش گزارش مفقودی لیندا رو پر میکنه. به پلیس میگه قرار بود آخرین بار مثلا بره توی فلان مرکز خرید، گفته بود یک سورپرایزی برای من داره، میخواد برای من هدیه‌ای بخره و من فکر میکنم آخرین جایی که حضور داشته همین مرکز خرید بوده، نمیدونم. پلیس میره به اون مرکز خرید و میبینه اتفاقا ماشین لیندا هنوز توی پارکینگ اون مرکز خرید پارک و رها شده. ماشین لیندا هم مثل بقیه مفقودی ها هیچ نشونه ای از خشونت داخلش وجود نداشت. در ماشین مثلا به زور باز نشده بود. هیچ شیء غریبه‌ای، شیء ناآشنایی داخل ماشینش نبود. تمام لوازم خود لیندا توی ماشینش سر جاش بود. هیچ چیز مشکوکی وجود نداشت که پلیس ها رو بتونه به کوچکترین سرنخی نزدیک کنه. تا مدت طولانی دوست پسرش مظنون اصلی پلیس بود. مدام ازش بازجویی می‌کردن، اما خب هیچ چیزی نتونستن پیدا کنن ازش. ولی خب هنوز مظنون باقی مونده بود. بالاخره پلیس میتونه یک ارتباطی بین تمام این کیس های مفقودی خوشبختانه پیدا کنه. وقتی که این پرونده ها رو بررسی میکنن متوجه میشن که یک ارتباطی بین تمام این کیس ها وجود داره. اونم این که خط زمانی مفقودیشون خیلی شبیه به همه. یعنی چی؟ یعنی تمام این زنان توی نیمه دوم هر ماه مفقود شده بودن. گزارش مفقودیشون ثبت شده بود. هر ماهی که اینا گم شده بودن نیمه دوم بوده و خب این نمیتونه اتفاقی باشه. به علاوه این که تمام این دخترها سناشون نزدیک به هم بود، خیلی جوان بودن، زیبا بودن، خوشپوش بودن و رنگ پوستشون هم سفید بود. اما تا همین حد بازرس‌ها و نیروی پلیس اطلاعات داشت تا اینکه یک اتفاقی میافته. 3 هفته دیگه بیایم جلو و برسیم به ماه می. یک آقایی برای ماهیگیری رفته بود کنار رودخونه‌ای به نام لانگ تام و در حالی که داشت برای خودش ماهیگیری میکرد متوجه میشه یه سری اجزای بدن، تکه های بدن توی آب دارن با جریان تند میچرخن و میرن اونور. به سرعت پلیس رو خبر میکنه. پلیس میرسه، این تکه های بدن رو میتونن از آب بکشن بیرون و متوجه میشن که این جسد، این تکه های، ببینید در واقع جسدی بود که یه سری از تکه هاش نبود و یه سری تکه ها اضافه بهش آویزون بود. میفهمن متعلق به یک زنه و بدنش چسبیده، آویزون شده در واقع به یک موتور ماشین. خب موتور ماشین هم وزنش زیاده دیگه. پلیس ها حدس میزنن قاتل این کار رو کرده که جسد سنگین شه و بره زیر آب. اما خب چون اون روز آب خیلی خروشان بود، جریان زیادی داشت، این اتفاق نیفتاده بود. چیزای دیگه‌ای که در رابطه با این بدن میتونن مشاهده کنن اینه که قربانی با یک تناب نایلونی و یک نوع گره نسبتاً خاص به این موتور ماشین بسته شده بود. یه تیکه از اون تناب مانند و بند مانند و میبرن، در حالی که ولی کل اون گره هم حفظ شه و از بین نره. به هر حال خب مدرک جرم بود دیگه. برای اینکه بتونن این رو ضبط کنن به امید اینکه اگر چیزی شبیهش رو دیدن یه مدرکی داشته باشن که باهاش مقایسه کنن.
یه قسمت دیگه بدن با یه سیم مسی به یه شیوه خاصی پیچیده شده بود دور همین موتور ماشین که خب پلیس‌ها حدس می‌زدن احتمالاً شخص قاتل سابقه کار کردن با برق رو داشته که دسترسی به همچین سیم مسی داشته. جسد رو میبرن برای پزشک قانونی. پزشک معالج به محض اینکه جسد رو میبینه انقدر وضعیتش افتضاحه، میگه که واقعیت تعیین علت دقیق مرگ با چنین جسدی خیلی کار دشواریه. اما خب یه سری حدسا میشه زد. مثلا اینکه میفهمه به خاطر ناحیه گردن این جسد احتمالاً بر اثر خفگی جونش رو از دست داده. به علاوه اینکه یه جفت سوراخ عجیب غریب وجود داشت روی بدن که مشخص بود بعد از مرگ این سوراخ ها به وجود اومده. یه حالت سوختگی دایره‌ای هر دو طرف قفس سینه جسد به وجود اومده بود که اون پزشکی که داشت معالجه میکرد نظریش این بود که با یک چیزی سوزونده شده این بدن. از صورت شخص مقتول که اصلا نمیتونستن حدس بزنن یا هویتش رو تعیین کنن، اما بالاخره به لطف سوابق دندون پزشکی هویت جسد رو میفهمن. جسد متعلق به لیندا سلی بود، یکی از مفقودی هایی که عقب‌تر براتون ازش صحبت کردم. نیروی پلیس با خودش فکر میکنه قاتلی که انقدر خشن چنین قتلی رو انجام داده، بدن رو تیکه تیکه کرده، آزارهای فیزیکی به جسد رسونده، پس احتمالاً بار اولش نیست و شاید ما اجساد دیگه ای رو هم توی همون مناطق پیدا کنیم. پس محقق‌های بیشتری رو در امتداد اون رودخونه میذارن تا جستجو کنن و در کمال تعجب بعد از چند روز با یک جسد متلاشی شده دیگه روبرو میشن. این جسد هم به یک چیزی مثل موتور ماشین دقیقاً وصل شده بود، همون الگوی جسد قبلی رو داشت. با همون سیم‌ها، با همون طناب‌ها، با همون گره‌ها بسته شده بود به این موتور ماشین و این بار قربانی حالتی بود که ظاهراً با یک تسمه خفه شده. لباسی که هنوز به تن داشت با لباسی که مادر کرن آخرین بار ازش توصیف کرده بود، گفته بود مثلا فلان لباس رو پوشیده، مطابقت کامل داشت. خب پس حدس می‌زنن که هویت این جسد متعلق به کرنه، اما همه چیز اینجا تموم نمیشه. یک اتفاق خیلی واقعا نمیدونم بگم وحشتناکی میافته. ببینید وضعیت جسد کرن خیلی افتضاح بود و موقعی که میخواستن جسد رو دیگه بلند کنن که روی یک چیزی ببرن برای پزشک قانونی، متوجه میشن که انگار یه سوتین مانندی تنشه که این سوتین لوزه، چجوری بگم، گشاده و انگار داره تکون میخوره. یه حالتی بود که انگار این سوتین چند سایز از سایز اندام و سینه های کرن بزرگتره. از مادرش میپرسن که مثلا سایز سینه های کرن چی بود و یا اینکه مثلا چنین مشخصاتی، چنین سوتیانی با این رنگ داشته و مادرش میگه که نه، همچین سوتیانی متعلق به کرن نیست و اون سینه های کرن هم کوچیک بود، عادت نداشتش که مثلا چند سایز بزرگتر سوتین بپوشه. و همینطوری که داشتن جسد رو بیشتر بررسی میکردن، یهو میبینن که اصلا این جسد سینه نداره. یعنی وقتی اون سوتین میره کنار میبینن یه سری دستمال و کاغذ و اینا از پشت اون سوتین میفته رو زمین. سینه های کرن کاملا بریده شده بود و شخص قاتل سعی کرده بود با یه سری دستمال و کاغذ و بالش های کوچیک جای سینه‌اش رو پر کنه و یک سوتیانی هم ببنده که اگر جسدش پیدا شد مثلا یه حالت طبیعی داشته باشه. اما واقعا وضعیت جسد کرن افتضاح بود. وقتی که جسدش رو میبرن به پزشکی قانونی و پزشک معاینه میکنه، حدس پزشک این بوده که قاتل این کار رو کرده. یعنی در واقع یه سری پارچه و دستمال کاغذی و بالش های کوچیک به جای سینه های کرن گذاشته که وقتی سینه های کرن رو بریده، اون خون و مایعی که داره از اون بخش بریده شده بیرون میاد توسط این پارچه و بالش ها جذب شه و حالا خیلی دیگه صحنه جرم خودش رو آغشته به خون نکنه. خب الان پلیس 2 از زنانی که پرونده مفقودیشون چند ماه پیش پر شده بود جسدشون رو در امتداد همون رودخونه پیدا کرده بود. پس امید داشتن که احتمالاً 2 نفر دیگه ای هم که دقیقاً همین شباهت، همین الگوها رو داشتن، جسدشون رو ما بتونیم در امتداد رودخونه پیدا کنیم. خب نیروهای بیشتری میذارن اما متاسفانه دیگه نمیتونن جسدی پیدا کنن.
تنها چیزی که داشتن تو دست و بالشون این بود که باید دنبال یک مرد نسبتاً قوی بگردن و یا حتی شاید باید به دنبال 2 مرد بگردن، چون وقتی اجساد رو به همراه وزنه و موتور ماشین و اینا شما بخوای آویزون کنی و حمل کنی خیلی سنگین میشه و یک نفر باید خیلی قوی باشه، زورش زیاد باشه که بتونه به تنهایی این جسد رو با موتور ماشین و اینجور چیزا حمل کنه بندازه توی آب رودخونه. واسه همین میگفتن ممکنه 2 قاتل ما داشته باشیم. گفتیم وضعیت جسد کرن خیلی افتضاح بود دیگه. خب خیلی خبرش ترند میشه، خیلی خبرش میپیچه، واقعا همه ترسیده بودن و پلیس دلش میخواست زودتر از هر کس دیگه این کیس رو ببنده، قاتل رو پیدا کنه. برای همین یه کار عاقلانه‌ای میکنن، میگن که بریم توی دانشگاه کرن و با همکلاسی‌هاش و بقیه دانشجوها توی اون دانشگاه صحبت کنیم، شاید یه چیزی دستمون بیاد. خب در جریان این صحبت با دانشجوها چیزهای خوبی هم دستگیرشون میشه. خیلی از دانشجوها به پلیس این گزارش رو میدن که ما توی این چند وقت اخیر تماسهای عجیب توی خوابگاهمون یا خونمون دریافت کردیم از سمت یک مردی که تلاش داشت ما رو بکشونه بیرون، با ما قرار بذاره و حالا نمیدونیم دیگه چی کار داشت، ولی خب ما چون اصلا این آدم رو نمیشناختیم و فکر می‌کردیم یک مزاحم تلفنیه بهش اهمیت نمیدادیم، اما اون بیخیال نمیشد و مدام به ما زنگ میزد و واقعا آزار و اذیت میکرد پای تلفن. یه سری دیگه از دانش آموزا به نیروی پلیس میگن ما یک مردی رو دیدیم که خیلی رفتارش مشکوک بود، نمیشناختیمش، جزو مثلا رؤسای دانشگاه، اساتید دانشگاه و یا حتی دانشجوها نبودش. این مرد اندامش بزرگ بود، درشت اندام بود، موهای قرمز داشت و خب رفتارش خیلی عجیب بود. یه همش دور و بر دانشگاه پرسه میزد و یه حالتی بود که انگار منتظر یه چیزی، منتظر یک اتفاقیه یا میخواد یه سری اطلاعات به دست بیاره. خیلی مشکوک بودیم بهش. چندین بارم به حراست دانشگاه گفتیم، اما حراست دانشگاه اینجوری بود که این آدم دور از دانشگاه، اطراف دانشگاه داره چرخ میزنه و پرسه میزنه. خب من چی بگم بهش؟ آزاده واسه خودش اونجا بگرده دیگه. اما از تمام این گزارش ها مهمتر گزارش یک دانشجوی جوانی بود، یک زنی بود که چیز خیلی مهمی به پلیس میگه که من اتفاقا چند وقت پیش با یک آقایی رفتم سر قرار، اما بنا به دلایل دیگه این قرار رو نخواستم به قرار دوم ادامه بدم. این آقا ادعا میکرد که من یک سرباز قدیمی از جنگ ویتنامم، ولی خب متاسفانه توی همون قرار اول مسائل بین ما خوب پیش نرفت، در حدی که من دیگه دلم نمیخواست باهاش سر قرار دوم برم. حالا چرا قرارشون خوب پیش نرفت؟ توی همون قرار اول این آقا صحبتو یه جوری میندازه وسط و به این دختر در رابطه با یه سری اجسادی که کنار رودخونه کشف شدن صحبت میکنه. خب این تاپیک خیلی توی دیت اول عجیبه دیگه. این دختر میگه من هر چقدر تلاش کردم که بحث رو عوض کنم، بکشونم به تاپیک های دیگه، این آدم مثلا اصرار داشت که نه، فقط راجع به کشف اجساد کنار اون رودخونه حرف بزنیم. و در نهایت هم از من پرسید که نمیترسی با من اومدی بیرون؟ نمیترسی که من یهو تو رو خفه کنم؟ و خب جمع‌بندی تمام این حرف‌ها و رفتارهای عجیب باعث شده بود که این دختر بترسه و سر قرار دوم نره. کارآگاه ازش میخوان که اگر دوباره این آقا باهات تماس گرفت، تماسش رو پاسخ بده، باهاش قرار بذار، اما تو خودت نمیخواد بری سر قرار، ما به جای تو میریم سر قرار. توصیف‌هایی هم که این زن از این مرد عجیب و غریب کرده بود، میگفت قدش خیلی بلنده، موهاش رنگ روشن بود و صورتش هم پر از ککمک بود. توصیفی که چندین زن توی گزارش‌های حمله اگر خاطرتون باشه چندین ماه پیش به پلیس داده بودن. چند روز میگذره، نیروی پلیس شدیداً منتظر این بود که این مرد با این زن دانشجو تماس بگیره و خوشبختانه این اتفاق هم میفته. این آقا زنگ میزنه، این دختر باهاش توی یک لوکیشنی قرار میذاره، یک تاریخ و ساعت خاصی رو تعیین میکنه و بعد هم به سرعت با پلیس تماس میگیره و بهشون میگه. پلیس میره وارد اون محل میشه، از دور این مرد رو نگاه میکنن. مرد خیلی قد بلند بود، جثه‌اش بزرگ بود، حتی یک مقدار بهش نزدیک میشن و این مرد با نیروهای پلیس چشم تو چشم میشه، اما خیلی راحت بود، حالتی که انگار من هیچ چیزی برای پنهان کردن ندارم و لزومی نداره که من از پلیس بترسم یا استرس بگیرم.
خب این نوع رفتار ریلکسش داشت چی رو به پلیس ها میگفت؟ یا اینکه این آدم بیگناهه و تصادفی حالا مشخصات شبیه به حمله کننده های کیس های قبلیه، و یا اینکه جنایتکار و مجرمه اما خیلی ذریع‌پوشیش بالاه که میتونه بدون پشیمونی از جنایت هایی که انجام داده نقش بازی کنه و با اعتماد به نفس بالا حالتی رفتار کنه که من اصلا پلیس میبینم نمیترسم. به هر حال نمیتونستن اونجا توی اون محیطی که قرار داشت با این دختر دستگیرش کنن دیگه، خب هیچ چیزی ازش نداشتن. برای همین شروع میکنن اونو تحت نظر قرار دادن، دنبالش میکنن، محل زندگیش رو پیدا میکنن. بعد از اینکه محل زندگیش رو پیدا میکنن اسم مشخصاتش رو در میارن، میفهمن به عنوان یک برق کار در حال کار کردنه و خب هر چقدر بیشتر راجع به این آدم میفهمیدن بیشتر و بیشتر نزدیک بود به چیزهایی که در طول پرونده راجبش دیده بودن. پس تحقیقاتشون رو راجع به این آدم عمیق‌تر میبرن جلو. بعد از 5 روز تحقیقات بسیار فشرده و گسترده راجع به این شخص مشکوک، بالاخره این مرد رو دستگیر میکنن. اما قبل از ادامه ماجرا بریم ببینیم تا اصلا این آقا کیه. اسم این آقا جری برودوس هست. توی 31 جنوری سال 39 به دنیا آمده توی داکوتای جنوبی. مادرش 2 پسر داشته قبل از جری و خیلی امید و آرزو داشت که این بچه سومش دختر باشه، اما خب وقتی که بچه سومش به دنیا میاد میبینه اون هم پسره که جری بودش. این موضوع خیلی مادرش رو ناراحت میکنه و به معنای واقعی جری رو دوست نداشت. دلش میخواست همیشه توی زندگیش دختر داشته باشه. تمام این ناراحتی از جنسیت جری رو روی خود جری خالی میکرد، تحقیرش میکرد، مدام بهش گیر میداد، اذیتش میکرد. تمام مدت بهش میگفت تو نمیدونی من چقدر وقتی تو رو باردار بودم امید داشتم که دختر باشی، برای اینکه تو پسر به دنیا اومدی من رو ناامید کردی، من رو طرفکنده کردی. خیلی عجیبه واقعا. و جنبندی تمام این رفتارهای مسموم مادرش باعث می شد که روی رشد و تربیت و عواطف و احساسات جری تأثیر بد بذاره. خب طبیعتاً وقتی یک والدی فرزندش رو دوست نداشته باشه، اون فرزند هم نمیتونه خیلی عشق زیادی به والدش داشته باشه دیگه. و این میشه که جری شروع میکنه مثلا به زنهای دیگه‌ای که توی زندگیش هست نزدیک بشه، زنهایی که خصوصیات اخلاقیشون با مادرش متفاوت بود، زنهایی که جری رو به خاطر جنسیتش تحقیر نمیکردن. حتی یه دوست خیالی داشت توی دوران کودکش که این دوست خیالیش هم جنسیتش زن بود و خیلی وقتها در رابطه با خیلی از مشکلات و اتفاقها با این دوست خیالیش پیش خودش صحبت میکرد. دوران کودکی تا نوجوانیش دوران بسیار تنهایی بود. اصلا دوستی نداشت، با آدمها زیاد رفت و آمد نمیکرد و زندگیش توی نوجوانیش پر شده بود از فانتزی‌های عجیب و غریب جنسی. بالاخره توی سن 17 سالگی به خاطر الگوهای رفتاری غلط اولین باری میشه که با قانون به مشکل میخوره، در حالی که رفته بود خونه یک خانومی و کفش و لباسدیر از خونش دزدیده بود دستگیرش میکنن. یک فتیش جنسی خیلی خیلی زیادی جری توی خودش پیدا کرده بود. این فتیش جنسی مربوط به کفش ها و لباسدیر زنونه بود. الان جری 17-18 سال است و به یک فتیشیست پا تبدیل شده و خب از سنین خیلی پایین تر این وسواس‌ها رو داشت از خودش نشون میداد. حالا قطعاً براتون سواله که اصلا چی شده که جری انقدر علاقه پیدا کرده به کفش‌های پاشنه بلند و همینطور لباس‌های زیر زنونه؟ از کجا این داستان شروع شد؟ اولین بار جری داشت توی یک محله راه میرفت و یک قسمتی که زباله‌دونی بود و پر از آشغال بود، یه جفت کفش پاشنه‌دار زنونه پیدا میکنه. حالا اینجا جری چند سالشه؟ 5 سالشه. این اولین باری بود که خیلی خوشش اومد از کفش‌های زنونه. به نظرش اومد که چقدر زیبان این کفش‌ها، چه حالتی دارن، چه فرمی دارن. این کفش‌ها رو برمی‌داره میبره خونه و ببینید اینجا گفتیم جری 5 سالشه، نگاه جنسیتی نداره ها روی این کفش‌ها، فقط به نظرش میاد که این کفش‌ها خیلی جالبه، خیلی قشنگه. کفش‌ها رو میبره خونه، شروع میکنه پاک کردن این کفش‌ها و تو خونه تو اتاقش راه رفتن، توی
عالم بچگی داشت با این کفش‌ها در حالی که پاشه بازی میکرد و همون موقع مادرش میاد توی اتاق، میبینه که جری پاهای کوچیکش رو کرده توی 2 کفش زنونه که کفش‌ها هم متعلق به مادرش نبود و خیلی عصبانی میشه، میترسه، یک واکنش خیلی شدیدی نشون میده، واکنشی که واقعا نیازی نیست حالا اینقدر آدم اووراکت بکنه، اما مادرش میکنه. جری رو پرت میکنه زمین، به سرعت کفش ها رو ازش میگیره، میندازه دور، بهش میگه دیگه حق نداری همچین کاری رو بکنی، دیگه حق نداری سراغ این کفش ها بری و این کفش ها چیزای شیطانی هستن، حق نداری دنبال چیزهای شیطانی بری. وقتی که جری این آشفتگی مامانش رو بعد از دیدن کفش های زنونه، این ریاکشن خیلی تندش رو میبینه، فقط یه چیز توی ذهنش میاد. اوکی، کفش های زنونه چیزهای خیلی خوب و جالبیه که ممنوعه. معمولاً بچه ها وقتی یک چیز براشون شدیداً ممنوع میشه چه حالتی بهشون دست میده؟ حالتی که من باید اون کار ممنوعه رو بکنم، من باید اون شیء ممنوعه رو داشته باشم. و این احتمال وجود داره که بعد از حذف این کفش ها اون روز از زندگی جری، بعد از اینکه با محدودیت روبرو شد، محدودیتی که مرتبط به کفش های پاشنه بلند زنونه داخل خونشون بود، یک حاله، یک طرز فکری همیشه توی ذهنش از همون دوران 5-6 سالگی به وجود اومد که کفش های زنونه چیزهای خیلی خوبیه، اگر نبود مادر من این کار رو نمی کرد. و خب این به کم کم تبدیل میشه در واقع به تمایلات جنسی که توی جری رشد میکنه. گفتیم مادرش کفشا رو برداشت انداخت دور دیگه. خب این به این معنا نیست که خود جری هم دیگه تا زمانی که داره با مادرش زندگی میکنه سراغ هیچ کفشی نره. در حالی که داره مهد کودک میره، چند روز بعد مربیش واسه خودش پای میز نشسته بود، پاهاشو از کفشش در آورده بود و کفشش همینجور کنار اون میز بود. جری آروم میره، کفش‌های مربیش رو بر میداره، میبره یه قسمتی از مدرسه، شروع میکنه پا کردنش و خب مربیش میفهمه دیگه، میبینه کفشاش نیست. چند تا از دانش آموزا بچه ها میگن مثلا جری دستش گرفت، رفت اون بر میرن، جری رو پیدا میکنن و به شدت سر این موضوع مربی مهد کودکش هم دعواش میکنه، خیلی دعواش میکنه، در حدی که اصلا از اون مهد بیرونش میکنن، توبیخ میشه به اصطلاح و میگن که تو دزدی، کفش دزدیدی، ما دزد توی این مهد کودک نمیخوایم. ببینید چقدر همین رفتارهای ریز میتونه زندگی و آینده آدمها رو تغییر بده. اصلا من هدفم این نیست بگم که اوکی چون جری رو برای جری استفاده از کفش‌های زنونه ممنوع بود، این آدم رو قاتل سریالی شد. اصلا توجیهی در جنایات و قتل‌های زنجیره‌ای وجود نداره. بحث سر چیز دیگه‌ایه. یعنی شاید جری این چیزا رو هم نمیدید، با یه روش دیگه‌ای تصمیم میگرفت که قتل و جنایت انجام بده. اما خب واقعا این رفتارهای کوچیک برای بچه‌ها خیلی میتونه توی رشدشون تاثیر داشته باشه. این چیزیه که من یکی از دلایلی که در پرونده‌های جنایی خیلی وقت‌ها به دوران کودکی قاتلین اشاره میکنم، حالا قاتل زنجیره‌ای یا شخصی که یک قتل رو انجام داده مهم نیست. دلیلی که من همیشه بیان میکنم برای اینه که ببینید چقدر بعضی از اتفاقاتی که ما فکر میکنیم خیلی ریزه، خیلی کوچیکه، میتونه تو ذهن آدم‌ها تأثیر عمیقی داشته باشه، تبدیل به یک تروماشه که تا 20 سال 30 سال بعد هم همچنان همراهیشون کنه. مثلا اگر مادر جری اون روز کفشا رو میدید و بهش میگفت که اوکی کفش زنونه دوست داری پات کنی، خیلی خوب باشه، مثلا بیا کفشای منو پات کن اگر انقدر خوشت میاد، ولی این کار تو اشتباه بود که رفتی کفش از توی آشغالی برداشتی. شاید جری یه ذره پاش میکرد، میدید اوکی چقدر جالبه و بعد مشغول بازی با یه اسباب بازی دیگه ای میشد، اصلا فراموش میکرد. یا اگر مربی مهد کودکش انقدر اوورک نشون نمیداد که تو دزدی کردی، تو به چه حقی کفشای منو برداشتی، میگفت مثلا خب اوکی آره نباید برمیداشتی، کار تو خوب نیست که بی اجازه به لوازم آدمهای دیگه دست بزنی. شاید واقعا زندگی جری و زندگی خیلی از آدمها تغییر میکرد. الان جری به بلوغ رسیده و فتیش کفشش انقدر زیاد شده که تنها روشی که میتونه به ارگازم برسه، تنها روشی که میتونه براش برانگیختگی جنسی به وجود بیاد، دیدن کفش‌های پاشنه بلند، لمس و پوشیدن کفش‌های پاشنه بلنده.
با کفش‌های پاشنه بلند حالتی رفتار می‌کرد که انگار اندام جنسی مثلا جنس مخالفش بود، یعنی آلت تناسلیش رو مثلا به این کفش‌ها میمالید و حالا یه سری حرکت‌ها و اکتیویتی‌های جنسی دیگه انجام میداد که بالا خیلی باز کردنش فایده‌ای نداره در این پرونده، اما میخوام بهتون بگم که خیلی دیدگاهش نسبت به مسائل جنسی و جنسیتی واقعا متفاوت بود از بقیه آدم‌ها در جامعه. جوری بود که حتی اگر توی خیابون زنانی رو میدید که کفش‌های پاشنه بلند پاشون دارن، به شدت براش برانگیختگی جنسی به وجود می اومد و شروع میکنه به جمع آوری مخفیانه کفش‌های مختلف. این کفش‌ها رو طبیعتاً از مادرش پنهان میکرد و در کنار این کفش‌ها یه عالمه لباس‌های زیر زنونه هم قایم کرده بود توی خونه. حالا این لباس‌های زیر و لباس‌های زنونه رو از کجا پیدا کرده بود؟ میرفت خونه آدم‌ها یواشکی و کفش‌ها و لباس‌های زیرشون رو بر می داشت و می دزدید می آورد تو خونشون. با لمس این لباس زیرهای زنونه، با پوشیدنشون احساس برانگیختگی جنسی بهش دست میداد و ببینید باز هم میگم اون حالتی که ممنوعه، این چیزها ممنوعه برای تو، براش شده بود یک احساس عمیق اروتیک، یک چیزی که نمیتونست به هیچ کی توضیح بده اما نمیتونست جلوش رو هم بگیره. وقتی که به 17-18 سالگی میرسه، این فتیشش، این وسواس‌های رفتاری و جنسیش خیلی خطرناکتر میشه، بعدهای تاریکی به خودش میگیره. یه بار میره یک چاله‌ای میکنه، توی دامنه تپه مانند بودش و برای این اون چاله رو کنده بودش که بره یک دختری رو بیاره به عنوان برده جنسی و چندین و چند روز توی اون چاله نگه داره. یعنی برای این موضوع برنامه ریخته بود. یه چاقو برمیداره، میره سراغ یک دختر 17 ساله‌ای، سمت یک دختر 17 ساله‌ای با چاقو بهش حمله میکنه، تهدیدش میکنه، بهش میگه که باید لباس زیرتو در بیاری. اون دختر این کار رو میکنه، بعد شروع میکنه عکاسی کردن از اندامهای خصوصی این دختر، بعد شروع میکنه این دختر رو کتک زدن. قطعاً قصد این رو داشته که این دختر رو به قتل برسونه و حالا یا دست و پاشو ببنده توی اون چاله چند روز زنده نگهش داره، اما موفق نمیشه، چون همونطوری که داشت این دختر رو کتک میزد یک زوج مسنی داشتن از اون اطراف رد میشدن، صدای ناله و داد و فریاد رو میشنون، به سرعت میان نزدیک و این میشه که جری رو به پلیس معرفی میکنن. به طرز عجیبی بعد از این حرکت جری که اقدام به قتل بود، براش دادگاه تشکیل نمیدن، نمیفرستنش زندان، میفرستنش به یک مرکز روانی، چون معتقد بودن که این آدم بیمار روانی و باید روانش درمان شه. این در حالی که گفتم جری 17-18 سال است. اینجا پزشکا وقتی جری رو معاینه میکنن میفهمن که تخیلات جنسیش خیلی عجیب غریبه نسبت به بقیه، فتیش های پا و کفش و اون لباسی رو ایناش رو میگه و این رو هم میفهمن که یک نفرت بسیار عمیقی از مادرش داره و خیلی از زنای دیگه هم خوشش نمیاد، اما این میزان تنفری که نسبت به مادرش داره، این میزان نفرتی که از مادرش بیان میکنه رو اصلا نمیشه مقایسه کرد با هیچ آدمی توی دنیا. جری راجب این به پزشکا میگه که من توی خونمون یه عالمه کفش قایم کردم، من توی خونمون یه عالمه لباس زیر قایم کردم و راجب فانتزی هاش هم به دکترها توضیح میده. این فانتزی ها خیلی عجیب بود، من بخشیشو براتون میگم. مثلا یکی از فانتزی هاش این بودش که یه سری دختر را بتونه بدزده، بیاره تو خونه، توی یه سری از فریزرها بذاره جسدشون رو، یعنی بکشتشون، جسدشون رو بذاره توی فریزر تا بدن اینا کاملا سفت و سالم بمونه و هر وقت که دلش خواست اینا رو از فریزرها بیاره بیرون، بدنش سفت شده دیگه، مثلا اون جسد توی پوزیشن ها و حالت های جنسی مختلف قرارشون بده، کفش پاشون کنه و یا حالا هر عمل جنسی دیگه‌ای باهاشون انجام بده. بعد از بیان تمام این فانتزی های عجیب غریب و تمام چیزهایی که در اختیار دکترها قرار داد، میگن که وضعیت روانی این آدم اینه که به شدت بیمار روانیه. یعنی یه همچین تشخیصی براش میدن، چیزی که ما امروزه بهش میگیم اسکیزوفرنی مرزی.
متاسفانه پزشک‌های اون مرکز روانی اصلاً مشکلات جری رو جدی نمیگیرن. میگن که نوجوان، این رفتارها بخشی از واکنش‌های سازگاریش هست، اصلاً رفتار خطرناکی نیست. این آدم میخواست یک دختر رو توی چاله چند روز نگه داره و برده جنسیش کنه. چاله رو کنده بود، از اندام جنسی این دختر عکس گرفته. چه کار دیگه باید یک نفر بکنه که خطرناک بشه؟ به هر حال میگن که این علاقش به کفش ها و لباس های زیر زنونه و عکس های برهنه از زنا گرفتن یه نوع فتیشه و چیز خطرناکی نیست. این آدم هنوز نابالغه، هنوز خیلی با عادت ها و تمایل های جنسیش آشنا نشده، در حال رشد. به مرور اگر چند وقت بگذره خودش رو پیدا میکنه، سلیقه جنسیش رو پیدا میکنه و قرار نیست که هر کس چنین تمایلاتی داره به خشونت برسه و به خشونت ختم شه رفتار و اعمالش. خیلی خلاصه بخوام بگم، پزشکا نظرشون این بود که بذارید بزرگ شه، الان نوجوان، بچه‌ست، نمیفهمه و ما نباید قضاوت نادرست توی سن و سال الانش بکنیم. پس طبیعتاً بعد از چند هفته جری رو از اون مرکز روانی میفرستن خونه. یه مقدار دیگه بزنیم جلو، جری به سنی رسیده که میخواد بره سربازی، شرکت میکنه به عنوان یک سرباز، اما به خاطر توهمای خیلی عجیبی که براش به وجود میومد، خیلی زودتر از تایمی که باید مرخص شه و سربازیش تموم شه میفرستنش خونه. البته در بعضی منابع هم گفته بودن به خاطر وسواسهای جنسی عجیب و غریبش، اما من واقعا بیشتر از این نتونستم اطلاعاتی پیدا کنم که چه کارهایی توی اون دوران سربازیش میکرد. میگه خیلی خب، حالا که نمیتونم سربازی رو تموم کنم، میرم تا به عنوان متخصص برق و الکترونیک مشغول به کار شم. یه ذره دیگه بزنیم جلو، برسیم به سال 61. جری الان 22 سالشه، با یک دختر 17 ساله بسیار خجالتی به نام دارسی آشنا میشه و با هم ازدواج میکنن. جری از همسرش خواسته های خیلی عجیبی داشت توی نیازهای جنسی و وقتی من اشاره کردم دارسی خیلی خجالتی بود، دلیل داشت. ببینید دارسی خب سنش خیلی کم بود، جری اولین مردی بود که باهاش وارد رابطه جنسی شده بود، هیچ ایده‌ای از روابط جنسی نداشت و ما داریم از دهه 60 صحبت میکنیم، دهه‌ای که خیلی از خانواده‌ها معمولاً نمیشینن با بچه‌هاشون، با دختر و پسر نوجوانشون در رابطه با مسائل جنسی صحبت کنن، دهه‌ای که اینترنت وجود نداره و آدم‌ها نمیتونن با یک سرچ ساده، نوجوان‌ها در واقع با یک سرچ ساده اطلاعات مفید جنسی رو به دست بیارن. جری همش خواسته های عجیب و غریب داشت، نیازهای جنسی عجیب داشت و دارسی با خودش فکر میکرد که خب طبیعیه دیگه، پس احتمالاً همه آدم‌ها، همه زوج‌ها همچین رفتارها و همچین الگوهای جنسی دارن. پس هر چیزی، هر خواسته‌ای که جری داشت رو به ناچار انجام میداد. مثلا جری خیلی خوشش میومد که همسرش تمام مدت برهنه توی خونه بگرده، کامل برهنه باشه، فقط کفش پاشنه بلند پاش باشه. و دارسی هم خوشش میومد، مثلا اوایلش خجالت میکشید اما بعد از یه مدتی میگه خب شاید همه زنا برای همسرشون، برای پارتنرشون توی خونه برهنه میگردن دیگه، خب این خیلی چیز نرمالیه، چیز عجیبی نیست. از یه جایی به بعد جری بهش میگه مثلا یه وقتا بیا توی بالکن، اینجوری همین مدلی بیا، و خب دارسی خجالت میکشید، میگفت نه من اگر بیام توی بالکن خب بقیه منو میبینن و جری اصلا از همون خوشش میومد که بقیه همسرش رو در حالی که کامل برهنه است ببینن. خب دارسی روش نمیشد این کار رو کنه و سر این موضوع با هم بحثشون میشد. خیلی از دارسی عکس‌های برهنه میگرفت توی پوزیشن های مختلف و واقعا رفتار خیلی عجیب غریبی بود. یعنی این میزان از خواسته های متفاوت جنسی میتونه مقداری عجیب باشه، ولی خب میگم متاسفانه دارسی فکر میکرد عادیه دیگه، همه کاپل ها دارن با همین کار رو میکنن و چیز خیلی نرمالیه. گوش میداد به حرف جری، خیلی از خواسته هاش اذیتش میکرد، خیلی از خواسته هاش برای خود دارسی هم مثلا میتونست جالب باشه، تا اینکه دارسی اولین فرزندش رو به دنیا میاره. اولین فرزندش رو در واقع باردار میشه. بعد از بارداری خب الان یک مقدار شکمش هی داره بزرگتر میشه، وزنش داره زیادتر میشه، دکتر بهش گفته حق نداری با پاشنه بلند راه بری و همون میشه که دیگه میگه نه من نمیخوام برهنه توی خونه بگردم و کفش پاشنه بلند پام کنم.
و مقاومت میکنه در رابطه با این خواسته جری. وقتی بچه دومشون رو به دنیا میارن، دارسی حالتی بود که دیگه اصلا نمیخواست با جری ارتباط جنسی برقرار کنه. میفهمه که شاید حالا با آدم‌های دیگه صحبت کرده بود، بالاخره خب سن خود دارسی هم بیشتر شده بود دیگه، اون دختر خیلی ساده و خجالتی 17 ساله نبود، اما شاید متوجه میشه الگوهای جنسی که پارتنرش ازش میخواد خیلی نرمال نیست، بین همه نیست و یا حداقل میشه گفت الگوهای جنسی نیستش که خود دارسی دوست داشته باشه. دارسی فقط داشت گوش میداد چون جری خوشحال میشد، ولی خود دارسی علاقه نداشت به انجام این کارا. بعد از بچه دومشون میگه من دیگه حتی نمیخوام با تو سکس داشته باشم و خب الان دیگه تو خونه اون برهنه راه رفتنش تموم شده بود، کفش پاشنه بلند پوشیدنش هم رفته بود کنار، سکس هم دیگه قطع کرده بود با پارتنرش. همون موقع هایی که اینا هنوز بچه دار نشده بودن یا اولین بچه رو داشتن، جری تک و توک همچنان میرفت به خونه بقیه آدم ها، دزدکی وارد خونهشون میشد و لباس زیرها و کفش ها و چیزا و لوازم اینطوریشون رو بر می داشت. اما بعد از این که میبینه دارسی هم بهش میگه که من دیگه اصلا نمیخوام با تو ارتباط جنسی داشته باشم و رابطه جنسیش رو قطع میکنه، این حمله کردنهاش خیلی بیشتر میشه و این در حالیه که دارسی هیچ آیدیایی نداره، روحش هم خبر نداره که همسرش داره همچین کارایی میکنه ها. دزدکی وارد خونه آدم ها میشد، فتیش لباس زیرش رو میخواست برطرف کنه، از خونهشون چیز میز میدزدید و یه بار یه کار عجیبی میکنه، پیش خودش میگه مثلا بذار من نشون بدم به دارسی که چه تمایلاتی دارم. یه دونه از این لباس زیر زنونه هایی که دزدیده بود و میپوشه و دارسی رو صدا میکنه توی یه اتاق و خودش رو به دارسی نشون میده. خب دارسی جری رو میبینه در حالی که یک شورت زنونه پوشیده، کفش زنونه پاش کرده و خیلی براش عجیب بود، شاک میشه، میگه که واقعا نمیفهمم این چه رفتاریه، رفتارت حال به هم زنه. میدونید به هر حال دارسی اون موقع مثلا درک این رو نداشت که این میتونه یک نوع فتیش باشه و خب خیلی جری رو تحقیر میکنه. از اون طرف جری دلش همچین زنی نمیخواست، دلش میخواست یک زنی تو زندگیش باشه که در کنار این فتیش های عجیب و غریبش خیلی هم مطیع باشه، خیلی هم فرمانبر باشه و جری هر چیزی که ازش توی روابط جنسی میخواد رو انجام بده. برای همین این آخرین باری بود که میاد سراغ دارسی، یک رازی از خودش رو به دارسی نشون میده و یا مثلا بهش درخواست رابطه جنسی میده، بهش همچی پیشنهادی میده. برمیگرده بعد از این اتفاق توی اون دنیای یواشکی و مخفی خودش و تصمیم میگیره دیگه در مورد نیازها و فتیشهاش با هیچ کس صحبت نکنه به جز زنانی که بعد از این صحبتها هرگز زنده نمونن. یه بار دیگه دارسی یه چیز عجیبی توی خونه پیدا میکنه، یک قالبی پیدا میکنه، قالب بدن و این قالب سینه های یک زن بود. خب خیلی عجیبه، خیلی ناراحت میشه، دلش میشکنه، خیلی گریه میکنه. وقتی جری میاد خونه اون قالب رو نشونش میده، میگه این چیه؟ چرا ما باید توی خونمون یک قالبی داشته باشیم از سینه های یک زنی؟ مثلا کیه این زن؟ و جری اینطوری به دارسی میگه که من واقعا هدف بدی نداشتم، من بعضی وقتا که خود ارضایی میکنم، مثلا خب من و تو که با هم رابطه جنسی نداریم، برای خود ارضایی واسه خودم یه قالب سینه زن درست کردم و اوکی باشه، از من ناراحت نشو، من اینو میندازم دور. خیلی نشونه ها دارسی در طول زندگی از جری دید که هیچ کدومو جدی نمیگرفت و پیش خودش میگه خب این آدم مثلا فریکه دیگه، یا تمایلات خیلی عجیب جنسی داره دیگه، چیکارش کنم، همسر منم اینطوریه. اما بیایید این وسط یکم روان جری رو با هم بیشتر بررسی کنیم. ببینید جری پارافیلیا داره. برخلاف خیلی از فیلم‌های ترسناک و یا رمان‌ها و پرونده‌های جنایی که معمولاً مردایی رو به تصویر می‌کشن که لباس زنونه پوشیدن، به عنوان یک آدم کش خیلی روان پریش از زنا متنفرن و میخوان زنا رو تیکه تیکه کنن و بکشن، اشخاصی که پارافیلیا دارن عموماً خطرناک نیستن و به طور کلی اگر تا حدی نرمال باشه، حتی در روابط جنسیشون عادیه. میگم اگر نرمال باشه، عادی باشه این پارافیلیاشون. اما وقتی از حد و مرزش حرف میزنیم یعنی چی؟
بیایید اول پارافیلیا رو با هم تعریف کنیم. پارافیلیا یک علاقه جنسی مداوم و شدید به اشیا، موقعیت‌های خاص و یا رفتارهای غیر معموله. برخی از نمونه‌ها و یا زیرشاخه‌های پارافیلیا شامل چیاس، سادیسم، مازوخیسم، انواع فتیش‌ها و پیدوفیلیا. خب ستای اولش یعنی سادیسم، مازوخیسم و فتیش‌ها اگر با رضایت هر دو طرف باشه در روابط و آسیبی به هیچ کس وارد نکنه میتونه توی روابط خیلی هم جذاب باشه. اما پیدوفیلیا جرمه. افراد پدوفایل مجرم جنسی هستن و یا اگر سادیسم، مازوخیسم و فتیش ها از حد و مرز خودشون خارج شن تبدیل میشن به جرم، تجاوز و جنایت. یعنی میخوام بگم افرادی که فتیش پا دارن و یا دوست دارن لباس زیرها رو ببینن، لمس کنن یا بپوشن، عموماً قرار نیست مجرم و بیمار روانی باشن و مرتکب خشونت بشن. کیس های نادریشون اینجوری میشن اتفاقا. این کیس های نادر یک توضیحی بدم. ببینید تمایلشون به لباس یا لباس های زیر زنونه اونا رو به متجاوز یا قاتل تبدیل نکرده. درسته که البته همیشه یک احساس شرمی هم همراهشونه ها، به خاطر اینکه خب جامعه این چیزها رو بد میدونه، اما اگر در کنار این امیال متفاوتشون درگیر سادیسم هم باشن و این سادیسم خیلی حاد باشه و دست به خشونت بزنن، فتیش اونا ممکنه بخشی از هر کاری بشه که انجام میدن. در واقع اونا آدم‌ها رو نمی‌کشن که بتونن به لباس زیر طرف دسترسی پیدا کنن، بلکه میل به لباس زیر و کفش زنونه صرفاً بخشی از خواسته‌های اروتیک خاص اوناست که همراه شده با اون بعد سادیسم توشون برای به وجود اومدن یک تجربه متفاوت که توی شرایط خاص و نادر متاسفانه این تجربه متفاوت باید همراه با به قتل رسوندن یک یا چند انسان باشه. همه اینا رو بهتون توضیح دادم که بتونید یک درک و ارتباط عمیق‌تری با رفتار جری در پرونده داشته باشید و این رو در نظر بگیرید. الان توی این خط زمانی همونطور که خود جری داره خیلی جسورتر میشه توی پوشیدن مثلا این شورت و لباس های زنونه و کفش های زنونه رو نشون بده به بقیه، مثلا همسرش که رفت جلو شکل لباسی پوشید گفت تو خوشت میاد بیا اینجوری با هم سکس کنیم و خب همسرش ریجکتش کرد. الان تواناییش برای ورود یواشکی به خونه بقیه زنها هم داره بیشتر و بیشتر میشه. یک بار یک خانومی به پلیس گزارش میده، گزارش جری رو میده، البته ندیده بود صورتش رو، اما میگه یک مردی وارد خونه من شده بود، بخشی از لباس زیرهای من و مثلا چند تا کفش من رو دزدید. اما خب پلیس نمیتونه بفهمه که این شخص مهاجم و دزد کی بوده. در واقع پلیس پیش خودش فکر میکنه که احتمالاً یه دونه از این بچه‌های دبیرستانی میخواسته سر به سر این خانم بذاره و وارد خونش شده. لیندا رو خاطرتون هست دیگه، ازش صحبت کردیم در طول پرونده. وقتی که جری 28 ساله بود وارد خونه لیندا شده بود یواشکی و این اولین قتل جری بود، اولین قتلی بود که انجام داده بود. بعد از اون قتل به گفته خودش تمام فانتزی های بیمارگونه‌اش آشکار میشه. حالا بریم سراغ این که کاراگاه‌ها چطوری و بر چه اساسی جری رو دستگیر کردن. کاراگاه‌ها یک جدول زمانی از زنان گم شده درست کردن که بهتون گفتم این موضوع رو. جری توی همون محله زندگی میکرد که لیندا کار میکرد. لیندا همون دختری که توی شرکت کتاب فروشی کار میکرد و باید میرفت به بقیه همسایه‌ها کتاب معرفی میکرد اگر بخرن. بعد از مفقودی لیندا جری میره به یک محله دیگه نقل مکان میکنه برای کار اونجا و این محله مجدد محله‌ای که قربانی بعدی هم اونجا زندگی میکنه و مفقود میشه. قربانی بعدیش هم همینطور. اون زمان خونه جری فقط چند تا بلاک اونورتر از مثلا خونه قربانی سومش بود. به همین ترتیب جری همسایه قربانی هاش بوده و خب این نمیتونه تصادفی باشه توی تحقیقات پلیس. مورد بعدی این که یه بار یه پلیس رو میفرستن دم کارگاه، در واقع دم خونه جری، و در حالی که توی کارگاهش بود باهاش صحبت میکنن. این پلیس میفهمه نرفته بود دستگیرش کنه، رفته بود فقط باش بازجویی کنه، مثلا ببینه حالا همینجوری چشمی این ور اون ور نگاه میندازه چیزی دستگیرش میشه یا نه. میفهمه مدل تنابه و سیم هایی که به قربانی‌ها وصل شده بود توی محل کار جری خیلی زیاد ازش یافت میشد.
همینطور این پلیس میگه من وقتی داشتم با جری صحبت میکردم اصلا احساس بد و گناهکاری و دست پاچه شدن توی این آدم ندیدم. در عوض خودم خیلی حس بدی به این آدم داشتم. احساس میکردم همین آدمه که مربوط به 2 قتل و پرونده های مفقودی ما. اما خب حس بد داشتن دلیل کافی برای صدور حکم و مثلا بازرسی محل کار و زندگیش نبود دیگه. یه چیزی که یک مقدار برای نیروهای پلیس باعث میشد که به شک بیفتن این بودش که جری اون اندازه‌ای که توقع داشتن بزرگ و قوی باشه نبود. بدنش بزرگ بود اما اینکه خیلی آنچنانی هیکلی باشه نبود و براشون عجیب بود که چطوری این بدنها رو با اون وزنها مثلا توی رودخونه رها کرده، که خب البته ربطی نداره. خیلی وقتها زور و بازوی یک نفر حتما نباید مربوط به یک هیکل خیلی خیلی بزرگ باشه. جری ماشین اسپورت هم نداشت که بعدها توی صحبت‌هاش و توی تحقیقات بیشتر میفهمن یه بار یه ماشین اسپورتی از یه جا اجاره کرده بود. چیز بعدی که برای مأمور پلیس خیلی عجیب بود و مشکوک به نظر می رسید مدل گره هایی بود که توی کارگاه جری داشت میدید. یه سری طناب تو کارگاهش وجود داشت، دقیقاً همون گره‌ای رو داشت که توی صحنه‌های جرم دیده بودن و روی بدن قربانی ها برای وصل کردنشون به اون وزنه ها استفاده شده بود. اون کارگاه وقتی این طنابا رو میبینه به جری میگه که اشکال نداره من اگر یه دونه از این طنابا رو برای نمونه برداری ببرم آزمایشگاه، همکاری میکنی با ما؟ و جری میگه آره حتما، چرا که نه، اشکال نداره، بردار ببر. اما به محض اینکه اون کارگاه از کارگاه جری خارج میشه، جری با یک وکیل تماس میگیره و با اون وکیل صحبت میکنه. میگه که آره برای من جالبه بدونم که چرا پلیس انقدر علاقه پیدا کرده به من و اومده امروز داره با من صحبت میکنه. یه طناب از توی مثلا کارگاه من برداشت. وکیل بهش میگه که باید با هم یک جلسه مفصل تر بذاریم. میره وکیل رو میبینه و در نهایت قرار شد که با این وکیل قرارداد ببنده. مجدد میرن برای بازرسی جری و توی ماشینش یک اسلحه پیدا میکنن. جری برای این اسلحه جواز نداشت و دستگیرش میکنن. درسته الان به خاطر قتل ها دستگیر نشده، به خاطر داشتن اسلحه بدون جواز دستگیر شده، اما خب امیدوار بودن که ما اگر بیاریمش توی اتاق بازجویی این آدم صحبت های بیشتری بکنه. الان جری رفته توی پلیس استیشن و ماشینش رو دارن نیروهای پلیس میگردن. توی ماشینش هیچ چیزی پیدا نمی‌کنن. ماشینش کاملا تمیز بود و بیش از حد تمیز بود. حالتی بود که قشنگ مشخص جری کامل ماشین رو، همه مدارک و هر چیزی که ممکن بود داخل ماشینش وجود داشته باشه رو از بین برده. ماشین رو حسابی برده کارواش، داخل و بیرون و همه جاشو شسته. همینطوری که جری توی بازداشته، اون دختری که یادتونه گفتم رفت به نیروی پلیس گفتش که یک آقایی با ماشین اسپورتی اومده بود و به زور میخواست منو سوار ماشینش کنه اما نتونست، اون دختر رو میارن، عکس جری رو همراه با چند تا عکس دیگه میذارن جلوش، میگن کدوم از اینا بود و بلا استثنا دستشو میذاره روی عکس جری. این دختر میرن به خود جری میگن که اینطوریه، مثلا یک کسی هستش که ادعا میکنه تو بهش میخواستی حمله کنی. همه جزئیاتو بهش میگن و جری تمام مدت ساکت بود. نمیگه نه، نمیگه من نبودم، نه من اون آدم مهاجم نبودم، اما تایید هم نمیکنه. در واقع هیچ حرف خاصی نمیزنه. یه اتفاق عجیب دیگه هم که توی دستگیری‌هاش افتاده بود و این هم جالبه براتون تعریف کنم. موقعی که دستگیرش کردن میفهمن که شورت مردونه پاش نبود، لباس زیر زنونه پاش بود موقع دستگیری. یعنی اصلا این عادت جری بود که لباسهای زنونه بپوشه. بالاخره در نهایت جری تصمیم میگیره موافقت کنه که با مامورهای پلیس با کاراگاه‌ها بازجویی انجام بده. وکیلش بسیار زیاد بهش هشدار داده بود که با پلیس ها صحبت نکن، هیچ حرفی نزن، اما خود جری دوست داشت که شروع کنه به اعتراف کردن، یا بهتره بگیم دوست داشت خودنمایی کنه. شروع میکنه حرف زدن. از کودکیش میگه از اینکه چقدر از مادرش متنفر بوده، از اینکه همیشه تحت سلطه مادرش بوده و از زنها متنفره. میگه به جز مواقعی که میخواستم به زنها برای سکس نگاه کنم، ما بقیه مواقع زنها منو عصبی میکردن، از زنها خوشم نمیومد. میگه توی
قتل اولم ضربه زدن مرگبار به قربانی بهم یک برانگیختگی شدید جنسی داد و من تصمیم گرفتم که این کار رو بیشتر و بیشتر ادامه بدم. اون برانگیختگی جنسی که حس کردم هرگز تو زندگیم احساسش نکرده بودم. همینطوری که جری داشت به جنایات خودش اعتراف میکرد و جزئیات مختلفی رو ارائه میداد به کاراگاه‌ها و بازجوهاش، وقتی به اون بخش‌هایی میرسید که داره از فتیشش صحبت میکنه، از کفش‌های زنونه، از لباس‌زیرهای زنونه حرف میزنه، لذت رو کاراگاه‌ها توی چهرهش میدیدن. وقتی به این موارد میرسید هیجان زده میشد، اصلا یک اشتیاق خیلی زیادی میومد سراغش و افسرهایی که داشتن باهاش صحبت میکردن تو اتاق واقعا برگاشون ریخته بود، نمیتونستن رفتار جری رو باور کنن. توی اعترافاش میگه بین سال 68 و 69 4 تا زن رو به قتل رسوندم. اعتراف میکنه به اینکه به چند نفر دیگه هم حمله کرده بود، سوء قصد داشت برای چند نفر. کاراگاهایی که ازش بازجویی میکردن میگفتن اصلا این آدم احساس گناه و پشیمونی توی رفتارش، توی صحبتهاش وجود نداشت. میشه گفت فقط برای یک چیز ناراحت و پشیمون بود، اونم برای سرنوشت خودش ناراحت بود که یعنی اوکی من از اینجا بعد باید برم زندان. احساس بدی داشت نسبت به اینکه حالا دیگه همسر و فرزنداش هم پیشش نیستن. تمام مدت توی صحبتاش با پلیسا میگفت که من هیچ وقت این میل و اشتیاقی که به کفش دارم، میل و اشتیاقی که به لباس‌زیرهای زنونه دارم رو از دست نمیدم. و خب شنیدن این حرفها برای کاراگاه‌ها خیلی ترسناکه دیگه. یعنی این آدم میگه من هر موقع هر فرصتی پیدا کنم دوباره این رفتارها رو تکرار میکنم. اعتراف میکنه به هر 4 تا قتل. میگه که خیلی از این زنها رو تیکه تیکه کرده، بعد از بریدن تکه هایی از بدنشون اجسادشون رو داخل رودخونه انداخته. اولین قربانیش لیندا اسلاسن بود. پای چپش اگر خاطرتون باشه وجود نداشت توی صحنه جرم، پای چپش رو برداشته بود برای خودش، مدتی پا رو نگه داشته بود و بقیه جسد رو رها کرده بود توی رودخونه. این پا رو واسه خودش توی فریزر میذاش، همون فانتزی که از کودکی از نوجوانی داشت. کفش های مختلف رو روی این پا امتحان میکرد، عکس میگرفت، این عکس ها بهش خیلی برانگیختگی جنسی میداد. 2 تا دیگه از قربانی هاش رو سینه هاشون رو برداشته بود به جای پا. خیلی از عکس هایی که تلاش میکرد بگیره در حالی بودش که بدن قربانی ها رو توی یه پوزیشن هایی گذاشته بود که داره به این اجساد تجاوز میکنه، داره رابطه جنسی با این اجساد برقرار میکنه و یه حالت تحت سلطه‌ای هم هست. یعنی توی همون عکس ها انگار که داره جسد رو خفه میکنه، انگار داره به جسد آزار میرسونه، انگار اون جسد قدرت فرار کردن نداره. یعنی این سلطه‌گریش رو حتی روی جسدها هم توی عکس‌هاش میخواست نشون بده. خیلی این بعد از پرونده واقعا دیگه نکست لوله. راجع به این که چجوری لیندا رو به دام انداخت بیشتر توضیح میده. میگه که لیندا اون روز اومده بود میخواست سری کتاب معرفی کنه، یه حالتی بود که تومه خودش با پای خودش اومده دم خونه من بهش خودم رو خیلی مشتاق نشون دادم، گفتم حتما، چرا که نه، من اتفاقا عاشق کتاب خوندنم. اونو راهنماییش کردم به سمت کارگاه هم و به محض اینکه وارد کارگاه هم شد از پشت محکم به سرش ضربه زدم. افتاد زمین اما بیهوش نشد، از حال نرفت. افتادم روش، شروع کردم گردنش رو فشار دادن، خفش کردم و بالاخره بر اثر خفگی جونش رو از دست داد. این در حالیه که همسر، مادرش و همینطور 2 تا بچه‌هاش هم طبقه بالا هن، توی خونه‌شن و این آدم داره توی مثلا حالت کارگاه، گاراژ، پارکینگ مانند خونه یک دختر رو خفه میکنه. جسد لیندا همینطوری تو پارکینگ توی کارگاهش افتاده. جری میره بالا، به همسر و مادرش پول میده، بهشون پیشنهاد میده که خیلی وقت تو خونه موندید، پاشید برید واسه خودتون بیرون یه جا ناهار بخورید. از خونه بیرونشون میکنه و بعد شروع میکنه مابقی افکار و رفتار شیطانیش رو روی لیندا انجام دادن. یه چیز دیگه که جری رو نسبت به قاتل‌های زنجیره‌ای دیگه مقداری متفاوت میکنه، برای من جالب بود، به شما هم میگم، میتونم برای شما هم جالبه، این بودش که جری برخلاف رفتاری که معمولاً خیلی از قاتل‌ها نشون میدن توی قتل اولشون،
اونجوری رفتار نمیکنه. ببینید اکثر قاتل‌های زنجیره‌ای اولین قتل خودشون رو که انجام میدن، چون اولین قتله، چون هنوز توش باگ زیاد هست، خطا زیاد هست، یا خیلی از قاتل‌های زنجیره‌ای هنوز الگو برای خودشون درست نکردن، هنوز دستخطی درست نکردن، برای چند وقت قتل رو میذارن کنار، دور میشن، خودشون رو از محیط قتل دور میکنن تا موقعی که آماده شن برای قتل دومشون. یا حتی ما توی خیلی از قاتل‌های زنجیره‌ای دیدیم که وقتی اولین مقتول رو به قتل میرسونن، برای چند روز جسد رو رها میکنن، برای چند ساعت یا چند روز از وحشت و ترس کاری که کردن رها میکنن، بعد از چند ساعت یا چند روز دوباره برمیگردن و مثلا اگر حالا گرایش‌های جنسی داشته باشن، میان سراغ جسد اون شخص مقتول و با جسد مردش ارتباط جنسی برقرار میکنن. جری اینطوری نبود. جری با همون قتل اول به سرعت رفت سراغ قتل دوم، بعد قتل سوم. ببینید تو 1 سال 4 تا قتل انجام داد و این تایم کمی برای یک قاتل زنجیره‌ای. جری با همون اولین تجربهش کاملا راضی بود، از تجربه‌ای که به دست آورده بود راضی بود، از حالی که بهش دست داده بود رضایت داشت و در حالی که جسد قربانیش روی دستش بود داشت به این فکر میکرد که چه کارهایی میتونم با این جسد بکنم. شروع کرد کلی خیال پردازی کردن. خب دوربینو میاره، کلی از این جسد عکس میگیره و اگر بخوام خیلی خلاصه کنم، تمام فانتزی هایی که همیشه تو کل عمرش تو ذهنش می آورد رو الان دیگه میتونست روی این جسد پیاده کنه. به مامورای پلیس میگه قربانی اولو خیلی راحت کشوندم داخل خونه، راحت تر از چیزی که تصور میکردم تونستم بکشمش. حتی یه جا در حالی که از همسر و بچه‌هاش خواسته بود که برای غذا خوردن برن بیرون و اونا زودتر از تایم مد نظرش اومده بودن خونه، غیر منتظره اومده بودن خونه، چی کار میکنه؟ لباس زیر لیندا رو در میاره و توی صحبتاش به نیروی پلیس میگه لباس زیرش هم قرمز بود و من خیلی خوشحال بودم از اینکه رنگ قرمز پوشیده، واقعا عجیبه. جسد رو جا قایم میکنه و میره خیلی راحت، خیلی ریلکس با خانواده‌اش وقت میگذرونه. بعد توی یه تایمی که اونا خونه نبودن میاد پای لیندا رو جدا میکنه با اره برقی، پا رو میذاره توی فریزر و ما بقیه ماجرا که جسد رو به یک موتور ماشین وصل میکنه و توی رودخونه رها میکنه. وقتی ازش میپرسن چرا به اشیای سنگین جسدها رو وصل میکردی، همون حرفی رو میزنه که پلیس حد زده بود. میگه که خب به خاطر اینکه میخواستم سنگین شن و برن به اعماق آب و پیدا نشن. الان جسد لیندا رو توی رودخونه رها کرده در حالی که پاش توی فریزرشه. میاد چندین و چند روز با پای لیندا به قول خودش، اصطلاحی که خودش به کار میبره، بازی میکنه. کفش های مختلف پاشنه بلند پاش میکرد، تو پوزیشن های مختلف خود ارضایی میکرد با این پای بریده شده، عکس میگرفت. خیلی خیلی محتوا سازی کرده بود، خیلی عکس گرفته بود. تا چند روز آینده این کارها رو انجام میده تا موقعی که پا دیگه شروع میکنه به فاسد شدن. بعدش مجبور میشه پا رو با یک وزنه ببنده و به رودخونه بندازه. یکی از اصلی ترین چیزایی که کاراگاه‌ها موقع شنیدن داستان‌ها و حرف‌های جری واقعاً تن و بدنشون میلرزید این بودش که میدیدن تمام این اقدامات وحشتناک رو جری داره براشون تعریف میکنه و به جای اینکه ذره‌ای پشیمونی نشون بده داره مغرورترم میشه. ببینید داره راجع به کشتن زنان، تیکه تیکه کردنشون حرف میزنه و حالتیه که انگار داره راجع به اشیا حرف میزنه. مثلا انگار داره میگه کله باربی مکندم، نمیدونم دست خرس عروسکی مکندم. انگار زندگی این زنان کمترین اهمیتی برای جری نداشت. تنها چیزی که براش مهم بود لذت بردن خودش بود و بس. در رابطه با جن ازش میپرسن و حدس پلیس در رابطه با جن هم درست بود. همونطوری که پلیس پیش بینی کرده بود، جن ماشینش خراب شده بود و جن جزو قربانی هایی بود. البته لیندا هم به نظر من واقعا بدشانس بود که از قضا رفته در خونه یک آدمی که واقعا دیوانه است و خواسته بهش کتاب بفروشه. جن هم خیلی بدشانس بود، ماشینش خراب شده بود. اولین کسی که جن رو میبینه و بهش پیشنهاد میده که بذار ماشینتو درست کنم جری بوده. میاد کنارش وای میسته، بهش میگه من تعمیرکار ماشینم، ماشینتو همینجا بذار، بیا با هم بریم قطعاتی که برای تعمیر ماشینت نیاز داری رو با هم برداریم و بیایم. جن با جری وارد کارگاهش میشه،
به محض اینکه میرسن بهش میگه همینجا مثلا بمون، میره پیش همسرش رو دوباره به یک بهانه از خونه میفرسته بیرون و بعد یواشکی وارد کارگاه میشه، از پشت به جن حمله میکنه، یک تسمه ای رو دور سر و گردنش میندازه و شروع میکنه به کشیدن و فشار دادن این تسمه و جن رو خفه میکنه. وقتی که مطمئن میشه دیگه جن مرده، تکون نمیخوره و کامل از دنیا رفته، شروع میکنه با جسد جن رابطه جنسی برقرار کردن، تجاوز کردن به جسدش. بعد لباسهای زیری که دوست داشت رو تن جن میکنه، ازش عکس برداری میکنه. به گفته خودش چندین و چند بار به جن تجاوز میکرد، یعنی میرفت رابطه جنسی انجام میده، برقرار میکرد، ازش یه سری عکس میگرفت، دوباره برانگیختگی جنسی براش به وجود میاد و کارش رو انجام میداد. بعد یه کار عجیب دیگه ای میکنه برای جن. از طریق از این سیستمای قلاب و غیره این چیزایی که رو سقف نصب کرده بود، به یه قسمت بدن جن یه قلابی رو فرو میکنه، دقیقا مثل این گوشتا که تو گوشت فروشی ها هست، گوشت مثلا گوسفند و اینا، یه همچین حالتی، اونو آویزون میکنه از سقف و برای چند روز جن تو همین حالت آویزون بود، حلق آویز بود از سقف. یه حالتی بود که جری دلش میخواست تمام پوزیشن ها و حالت های مختلف رو با این اجساد امتحان کنه، میخواست هر چیزی که به ذهن یک نفر میرسه و نمیرسه رو روی جسدها پیاده کنه. یه اتفاق خیلی خیلی عجیب دیگه ای هم میفته. شما حساب کنید در حالی که جسد جن از سقف کارگاهش آویزونه و حالا مثلا یه چیز پلاستیکی فقط روش انداخته، با خانواده‌اش رفته سفر، چند روز سفره نیست، بعدش که میاد خونه میبینه که یک ماشینی بر اثر یک تصادف کوبیده به در پارکینگ اینا و در پارکینگ فرو رفته و این فرو رفتگی جوری بود که مثلا یه اینقدر لایه در باز شده بود و هر کسی رد میشد میتونست خیلی راحت داخل گاراژ رو نگاه کنه. هیچ کس نگاهش رو داخل گاراژ این آدم ننداخته بود که ببینه یه چیز عجیبی از سقف آویزونه. حتی پلیس اومده بوده توی صحنه، پلیس هم متوجه این موضوع نشده بوده. چقدر این آدم خوش شانسه. در ادامه به پلیس ها میگه این بار دلم میخواست به جای پای قسمتی یه تیکه از سینه های جن رو برای خودم نگه دارم و میخواستم که توسط این سینهش بتونم برای خودم قالب پلاستیکی هم درست کنم از سینهش که خب عملیاتش خوب پیش نمیره، اون قالب بعد از آب در میاد، نمیتونه اون چیزی که میخواست رو به دست بیاره، قالب رو میندازه دور و میبینه که دیگه بدن جن به دردش نمیخوره، داره رو به فساد هم میره، میبره پرتش میکنه توی رودخونه. ببینید موقعی که داشت به پلیس های موضوع رو میگفت که نتونستم قالب سینه‌اش رو بگیرم، با یه حالت خیلی عجیبی میگفت که مثلا حیف نشد بگیرم، یه انگار مثلا داره میگه حیف تیم مورد علاقم باخت تو فوتبال. تا اینجا خیلی از اطلاعاتی که ما داریم به خاطر همکاری خود جری با پلیسه، به خاطر اطلاعاتی که خود جری داره به پلیس میده. اما این آدم خیلی زرنگه. وقتی که نیروهای پلیس ازش یه سری جزئیات کلیدی رو توی این پرونده ها، توی این قتل ها میپرسن، اونا رو در اختیار پلیس قرار نمیده. ببینید فقط جزئیاتی رو به پلیس ها میگفت که خودش دوست داشت بگه. وقتی ازش میپرسیدن خب ما 2 جسد رو پیدا کردیم، بقیه جسدها کجان؟ حرف نمیزد، تاپیک رو عوض میکرد. در رابطه با قربانی بعدی کرن ازش میپرسن، میگه که من توی یک فروشگاه خیلی بزرگی بودم، با مادرم رفته بودیم با هم خرید و از دور کرن رو دیدم. این در حالی بودش که چند روز قبل تلاش کرده بود یه زن دیگر رو بدزده اما موفق نشده بود. به محض اینکه کرن رو میبینه به نظرش میاد که خب اوکی، این دقیقاً همون کسیه که من دوست دارم، بیاد توی خونم و با جسدش 1000 تا کار انجام بدم. یه جوری مادرش رو میپیچونه، وای میسته که کرن خریدش تموم شه. وقتی میخواست بره سمت ماشینش با یک همون تفنگی که داشت که براش جواز نداشت میره، کرن رو تهدید میکنه، تفنگ رو میذاره روی پهلوش، بهش میگه باید سوار ماشین من شی. خیلی جالبه، به پلیسا میگه خیلی از کفشاش خوشم نیومد، کفشای قشنگی پاش نکرده بود، ولی خب دیگه مجبور بودم. اصلا خیلی حرفای این آدم واقعا غیر قابل درکه. به هر حال کرن رو به زور سوار ماشین خودش میکنه، مستقیم میبره خونش، توی گاراژش، توی همون کارگاه مانندش بهش تجاوز میکنه. در حالی که هنوز زنده بود مجبورش میکنه لباسهایی که بهش میده رو بپوشه.
و در نهایت به روش متفاوت‌تر و البته دردناکتر کرن رو به قتل میرسونه. با همون آویزی که داشت از سقف جسد قربانی قبلی رو آویزون کرده بود، کرن رو مثل دارمانند درست میکنه، اونجوری زنده زنده حلق‌آویز میکنه و کرن بعد از چندین دقیقه دست و پا زدن و خفگی در نهایت جونش رو از دست میده. اگر خاطرتون باشه جسد کرن همون جسدی بود که سینه‌هاش برداشته شده بود، به جای سینه‌هاش یه سری بالش‌های کوچیک و پارچه و اینا گذاشته شده بود و دقیقاً وقتی که ازش میپرسن چرا این کارو کردی، دلیلش هم همین بود. میگه که خیلی داشت خونریزی میکرد وقتی سینه‌هاش رو بریدم و من این پارچه‌ها و بالش‌ها و اینا رو گذاشتم که جلوی خونریزی رو بتونم بگیرم. میگه وقتی سینه‌های کرن رو این بار تونستم درست ببرم و اون قالب و شیپی که دوست داشتم رو میدیدم روی سینه‌هاش، خیلی خوشحال شده بودم. انقدر که من اون شب شام رو نتونستم کنار خانواده‌ام بخورم و شامو بردم توی کارگاه کنار جسد تکه تکه شده کرن خوردم. واقعا عجیبه. و یه چیز نفرت انگیز دیگه هم تعریف میکنه. میگه میخواستم یه چیز جدیدی رو امتحان کنم. یه سری سیم داشتم، این سیم‌های برق. بخشی از این سیم‌ها رو چسبوندم به قفس سینه کرن و میخواستم با جریان الکتریکی بدن کرن رو وادار به تکون خوردن، رقصیدن، شیک بکنم و ببینم که این کار به من برانگیختگی جنسی میده یا نه. این کار رو هم کردم، برق وصل کردم، بدن کرن خیلی تکون خوردم و برای من خیلی جذابیت و جنبه جنسی نداشت. بعد همه این اعترافات پلیس حکم بازرسی خونه و کارگاه جری رو میگیره. در کمال تعجب جری چند روز قبل از اینکه اعترافهاش رو شروع کنه به دارسی گفته بودش که برو مثلا فلانجا بهش آدرس داده بود، برو و لباسهای زنونه‌ای که من توی مثلا فلان کمدی و فلان باکس قایم کردم رو بسوزون. اما خب دارسی این کار رو نکرده بود، حرفش رو گوش نداده بود و وقتی پلیس ها رفتن که خونهشون رو بگردن، اولین چیزی که به پلیس ها گفت همین بود. گفت حتما فلانجا رو هم بگردید، این آدم یه عالمه لباس زنونه هم اونجا قایم کرده، از من خواسته بود آتیششون بزنم ولی من این کارو نکردم. که خب شانس هم آورد، چون اگر حرف جری رو گوش میداد به همکاری در قتل و از بین بردن مدارک محکوم میشد. البته این رو هم بگم همسرش دارسی واقعا خسته شده بود از دست جری. تا اون زمان فکر میکرد شوهرش مردیه با فتیش‌های عجیب، اما الان که دید پای پلیس وسط و همسرش قاتل سریالیه خیلی وحشت کرده بود. خسته شده بود از زندگی که با جری داشت، پس نهایت همکاری رو با پلیس میکنه. گفتیم پلیس وارد کارگاه جری میشه تا همه چیز رو بتونن بررسی کنن. چیزهایی که اونجا کشف میکنن واقعا تکون دهنده بود. مهمترین چیز عکس‌هایی بود که جری گرفته بود. جری از هر کاری، از هر چیزیش عکس گرفته بود. از اجسادی که از طریق قلاب و قرقره از سقف آویزونشون کرده بود عکس گرفته بود. از بدن قربانی ها، پاهاشون، پای جسدی که مثلا یک کفش پاشه عکس گرفته بود. تناب‌های نایلونی پیدا میکنن، بند چرمی پیدا میکنن. اینا همه شبیه به تناب و بندهایی بودش که توی صحنه‌های جرم پیدا کرده بودن. قالب سینه و اندامی که جری درست کرده بود گرفته بود رو پیدا میکنن. یک قسمتی پیدا میکنن حالت انبار مانند که پر از کفش های زنونه بود، تو اندازه های مختلف، سایز های مختلف، سبک های مختلف، لباس زیر، سوتین، کمربند، شورت، کت شلوار، یعنی حتی لباس های مختلف هم تن قربانی هاش میکرد. و سوای اینا عکس هایی هم وجود داشت که نشون میداد قربانی هاش این لباس ها رو تنشون کردن. حتی یه سری از عکس ها خود جری بود داخلشون که لباس زیر زنونه پوشیده بود. اما مهمترین عکس ها و وحشتناکترینشون عکس همون قربانیاش بود. عکس زنی که از قلاب و قرقره آویزون شده بود، یه کلاه سیاه روی سرش بود. عکس جسد دیگه که توی پوزیشن یکسان بود اما لباسهای مختلف تنش کرده بود و ازشون عکس برداری کرده بود.
و یه چیزی که عجیب بود توی عکس‌ها این بودش که عکس‌ها رو بریده بود، یعنی سر قربانی‌هاش معلوم نبود. توی خیلی از عکس‌ها هم که سر قربانی‌هاش معلوم بود، مثلا یه چیز سیاهی رو سرشون انداخته بود. بعدها که ازش میپرسن چرا این کارو کردی، میگه به خاطر اینکه نمیخواستم حواسم به قیافشون، به چهرهشون پرت شه، من میخواستم از فرم بدنشون لذت ببرم. خب من اینجا قبل از اینکه مهمترین عکس رو بهتون بگم، این رو باید براتون بیان کنم که جری هم مثل خیلی از قاتلین دیگه‌ای که دستگیر شدن، یک دل سیر اعتراف کردن، بعدش ادعای بیگناهی کردن و اعترافشون رو پس گرفتن، این کار رو میکنه، اعترافش رو پس میگیره. و خب این عملا یعنی توی دادگاه پلیس و دادستانی خیلی پرونده سفت و سختی رو باید ببرن جلو و مسیرشون میخواد طولانی شه. اما یه عکسی پیدا میکنن که این عکس خیلی مهم بود. این عکس جزو میشه گفت یکی از ترسناکترین عکس ها در تاریخ آمریکا ثبت میشه، جزو یکی از عکس ها برای تمام وکلای حتی خود جری تو ذهنشون ثبت میشه. حالا این عکس چیه؟ یک زنی توی این عکس مشخصه که لباس توری مشکی تنشه، جوراب شلواری پاشه و از سقف آویزون شده. خب این زن قطعاً از دنیا رفته، به قتل رسیده و فقط جسمش هست. عکاس داره از این زن عکس میگیره و در حالیه که اونور یک آینه‌ای روی زمینه و عکاس خبر نداره که صورت خودش هم توی اون آینه افتاده. گوشه پایین عکس تصویر یخزده خود عکاس وجود داره. این چهره و صورت چهره جریه و حالا دیگه نمیتونه ادعا کنه که نه من نبودم و اعترافاتم رو پس میگیرم. این در حالیه که خود جری متوجه نشده. وقتی این عکس رو میبرن نشونش میدن، حالتی بود که شوکه شده بود، باورش نمیشد که خودش یه جوری عکس گرفته که صورت خودش معلومه. میدونید فکر میکرد خیلی زرنگه، با زرنگی تمام این عکس ها رو گرفته، حتی سر قربانی ها رو. حالا خودش میگه من به خاطر این سر قربانی ها رو کات کردم که مثلا صورتشون رو نبینم، اندامشون رو ببینم. اما من فکر میکنم یکی دیگه از دلایلش هم این بودش که هویت این قربانی ها معلوم نشه و پلیس ها نتونن در نهایت مثلا اون اصلا ادعا کنه بگه شاید اینا مانکن بودن و حالا صورت خودش توی این آینه توی عکس افتاده. خب دادستانی همه چیز رو داشت و وقت این بود که دیگه دادگاهاش رو شروع کنن. متاسفانه 2 از اجساد هرگز پیدا نشدن. هرچی از جری میپرسن که جای این 2 جسد رو هم بگو، اون هیچ حرفی نمیزنه. اما تمام اعترافاتی که کرده بود، جزئیاتی که داده بود، جزئیاتی که فقط قاتل این جزئیات رو میدونه و عکس هایی که وجود داشت، عکس هایی که خودش تهیه کرده بود، مجموعه بزرگی از شواهد و مدارک بود که به درد دادستانی توی دادگاه میخورد. توی سال 69 محاکمه های رسمی جری آغاز میشه. این رو فراموش نکنید که وکیلاش جزو وکیل‌های بسیار قدر و خوب هستن. خب کیس خیلی کیس نادری بود و واقعا وکیلا سر و دست میشکوندن برای اینکه این پرونده رو بتونن داشته باشن. تلاش وکلای جری برای این نبود که بهش بگن که جری بیگناه، جری این قتل ها رو انجام نداده. برای این بود که بخوام بگن جری بیمار روانیه و به خاطر بیماری که داشته این قتل ها رو مرتکب شده، با امید اینکه حالا شاید حکم اعدام رو بهش ندن. و خب جری خیلی از این موضوع ناراحت بود. یعنی میدونید با اکراه این موضوع رو قبول میکنه، بعد از کلی بحث با وکلاش این موضوع رو قبول میکنه، چون که فراموش نکنیم جری خودش رو یک نابغه به تمام معنا میدونه. دلش نمیخواست بگه من جنون اومده سمتم، دلش میخواست به کل دنیا بگه من کاملا با سلامت عقل این کارها رو کردم. میدونید به چشم یک مثلا کار دستی، یک اثر هنری به قتلهاش نگاه میکرد. اما خب به هر حال موضوع جنون رو توی دادگاهش مطرح میکنن. این به این معنیه که باید ارزیابی‌های سلامت روان براش اتفاق بیفته، انجام بشه. وکیلاش کلی بهش یاد میدن که وقتی رفتی با روان پزشکا صحبت کنید چجوری باید رفتار کنید، چی کار کنید و خب ما هم بریم یه مقدار بررسی کنیم ببینیم چجوری صحبت کرده با پزشکا. با ناله و اشک به روان پزشکاش میگفت که دوران کودکیش خیلی بد بوده، یه مادر وحشتناکی داشته، وقتی که به گذشتش نگاه میکنه متاسفه. میگه سال 67 خب من برقکار بودم دیگه، در حین
تعمیر یکی از دستگاه‌ها برق منو گرفت و بعد از اون درست زنده موندم، اما سردردهای خیلی شدید اومد سراغم. بعدش دیگه رفتارم دست خودم نبود، مجبور بودم که برم به خونه زنها حمله کنم، بهشون تجاوز کنم یا مثلا لوازمشون رو بدزدم. موقعی که این کارها رو میکردم من خودم نبودم. یه میکسی از سری مثلا چرت و پرت هایی که وکیلاشو اینا بهش یاد داده بودن با چیزایی که شاید این ور شنیده بود، همه رو با هم قاطی کرده بود. یه چیزی بالاخره تحویل این روانشناسا بده، حالا یا میگیره یا نمیگیره. میگه از اون موقع تمام مدت این خیال پردازی ها اومد تو سرم که من باید اجساد و توی زنا رو بکشم، جسدشون رو توی فریزر خودم نگه دارم. اینجوری هر موقع که دلم بخواد میتونم لباس زیرهای مختلف رو تنشون بکنم، میتونم بدنشون رو توی پوزیشن ها و ژست هایی در بیارم که دلم میخواد. میدونید قشنگ مثلا یک عروسک جنسی. ولی خب ما نباید فراموش کنیم این آدم تمام مدت هوشیار بود، کاملا هوشیاری این رو داشت که من دارم یک قتل توی کارگاه هم انجام میدم و باید همسر، مادر و بچه هام رو از خونه بیرون کنم، برای نهار بفرستم، چون میدونم که این کار بدیه. چه جنونیه که تو میفهمی چیش بده چیش خوبه. نسبت به صحبت‌های خودش زنها رو میکشت، حالا سوای اون علاقه و گرایش مثلا به کفش و لباسیری که داشت. این موضوع چیزی بود که بارها به بقیه مطرح کرده بود. زنها رو میکشت که توی فریزر اندامشون رو نگه داره و وقتی که بدنشون سفت میشه تو حالتهای مختلف جنسی در بیاره. خب این از چی میاد؟ از کنترلگری این آدم میاد. دوست داشت حتی جسد و بدن اون زنها رو هم تحت کنترل داشته باشه. ولی خب خیلی اصرار داشت که من بیمارم و اگر من رو بفرستید به بیمارستان روانی برای من خیلی بهتره تا برم زندانی. داشت ساجستشن میداد به بقیه. ولی حالا فکر نکنید اینو داره با مثلا خیلی محترمانه و حالا چجوری بیان میکنه. هنوز هم خیلی پررو بود، خیلی مغرور بود، گیجی و سردرگمی و پشیمونی از خودش نشون نمیداد. 7 تا روانپزشک اونو ارزیابی کردن، میگن اون اختلال‌های شخصیتی متفاوت داره، اما نه جنون بهش دست نداده، دیوونه و اینسین نیست و موقع قتل به جنون نرسیده بود، توی هوشیاری کامل قتل‌هاشو انجام میداد. شخصیت ضد اجتماعی بله، پارافیلیا با ماهیت انحرافی مطلقاً، سادیسم 100%، اما این آدم روانی نبود. مطمئناً میدونست که با این دخترها داره چی کار میکنه و این کارش هم غیر قانونی و اشتباهه. آیا این آدم یک خطر بزرگ بود برای جامعه؟ بله. آیا باید بهش تخفیف میدادن؟ خیر. خب پس این موضوع جنون هم که رفت کنار دیگه، ادعای جنون هم نمیتونه داشته باشه. با وکیلاش صحبت میکنه، مشورت میکنه، به این نتیجه میرسه که بهتر خودش رو توی تمام قتل‌ها گناهکار بدونه، اعتراف میکنه، میگه بله من در کمال سلامت عقل این قتل‌ها رو انجام دادم به امید اینکه شاید اعدام نگیره. همین اتفاق هم میفته. 3 تا حبس ابد متوالی پشت سر هم بهش میدن و دلیلش هم اینه که اگر حالا یکیش کنسل شد، 2 تاش عفو شد، 3میه بمونه و این آدم هرگز نتونه از زندان آزاد شه. یه اتفاق ناراحت کننده هم برای همسرش میفته. اونو دستگیر میکنن به عنوان همدست و شروع میکنن براش دادگاه برگزار کردن. چرا؟ چون یکی از همسایه‌های دهنگشادشون ادعا کرده بود که من دیدم دارسی داشت یه بار برای یک پیدا شدن یکی از قربانی ها به جری کمک میکرد. که حالا خب من نمیدونم چرا هیچکی از این همسایه نمیپرسه خب تو اگه دیده بودی چرا نرفتی به پلیس بگی؟ چرا الان داری میگی؟ ولی خب شهادتش بی‌اعتبار میشه چون پلیس خیلی تحقیق میکنه، هیچ مدرکی وجود نداشت که نشون بده دارسی در مورد این جنایات اطلاع داشته یا حتی توی این جنایات شرکت کرده. حتی دارسی خیلی هم با پلیس خوب همکاری کرد موقعی که میخواستن بیان خونه رو بگردن. سال 70 بالاخره بعد از 8 سال ازدواج با این آدم ازش جدا میشه، اسمشو تغییر میده و دست بچه‌هاشو میره به یک مکان نامعلوم که دیگه بعد از اون هم هیچ خبری ازشون نیست. میدونید احتمالاً فقط دلش می‌خواسته همه چیز رو پشت سر بذاره، در حالی که ما میدونیم بعضی از خاطرات هرگز فراموش نمیشه، از جمله زندگی کردن با یک قاتل زنجیره‌ای. دارسی هم از نظر من خیلی قربانی بود توی این پرونده.
گفتیم به جری 3 تا حبس ابد پشت سر هم میدن. تمام مدت توی زندان تلاش داشت که بتونه آزادی مشروط بگیره، تجدید نظر روی حکمش بزنه. اصرار میکرد که من دیگه تهدیدی برای جامعه نیستم. حتی ادعا میکنه یه جاهایی که نه اصلا من دادگاهام فیر نبود، این قتل ها رو من مرتکب نشدم و تمام مدت اشاره میکرد به این که مادرم باعث شده من این جنایت ها رو انجام بدم. حتی مدام نامه میزد و از کمبودهای داخل زندان گله میکرد. بزرگوار زندان رو با هتل 5 استار اشتباه گرفته بود. در حالی که توی سال 2006 زندانی بود، توی سن 67 سالگی در نهایت بر اثر سرطان کبد از دنیا میره. پرونده امروز به اتمام رسید و نکته تلخ نهایی هم که بخوام بگم قربانی 4 جری رو توی دادگاهاش رسمی ثبت نمی‌کنن، چون نه بدنش رو پیدا کرده بودن و نه صورت و تصویرش توی عکس ها بود. برای همین ما میدونیم که این آدم یک نفر 4 هم به قتل رسونده، اما خب هیچ جسد یا مدرکی براش پیدا نشده. گفتم این رو هم بهتون بگم. و قبل از اینکه با هم خداحافظی کنیم بریم چند لحظه در رابطه با قربانی‌های امروزمون صحبت کنیم و بعد این پرونده عجیب رو ببندیم. قربانیان امروز همه زنهایی باهوش با آینده‌ای روشن بودن، زنانی که عاشق زندگی کردن بودن و نبودشون غم بزرگی روی دل خانواده هاشون گذاشت. همه این زنا رویاهایی توی سرشون داشتن که هرگز نتونستن عملیش کنن، چون مسیر زندگیشون تصادفی گره خورد به جری و عمرشون به دست این قاتل کوتاه شد. به امید اینکه داستان اونا الهام بخش برای آیندگان باشه تا بتونیم با جرم و جنایت بیشتر مبارزه کنیم. یادشون زنده و گرامی. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. یادتون باشه اگر کانال رو هنوز سابسکرایب نکردید، هنوز دیر نیست، سابسکرایب کنید. من خیلی خوشحال میشم با هر سابسکرایبر جدیدی که به کانال اضافه میشه. اگر پرونده رو لایک نکردید، لایک شما خیلی من رو خوشحال میکنه، بهم انرژی میده و مثل همیشه دوست دارم کامنتتون و نظراتتون رو در رابطه با این پرونده نفسگیر واقعا عجیب و غریب بخونم و بشنوم. مراقب خودتون باشید. به زودی میبینمتون.